شما میتونید از من خیلی خوش سلیقه‌تر باشی ولی معمار نباشی. معماری به نظر من علم زیبا زندگی کردن. ما از غارنشینی به امروز تغییری که کردیم اینه که داریم راحت‌تر، قشنگتر و بهتر زندگی میکنیم. دنیای مدرن ما رو به چه روزی انداخته که مجبور شدیم تو این کوچه‌های تنگ، آپارتمان‌های بلند، خونه‌های کوچیک زندگی کنیم. این دیگه اینو نباید جزء معماری حساب کرد. اکثریت کسایی که معماری میخونن به این نقطه نمیرسن که بتونن چیزی خلق بکنن. ما هممون تقریباً قلم اجاره‌ای هستیم و این چیزی نیست که ما براش رفتیم درس خوندیم. برای اینی که فلان خانم یا فلان آقا به تو اعمال بکنه که من اینا رو میخوام درس نخوندم. شما تو کشور میبینی کلی معلول داری که همه از جنگ اومدن، بعد میری وارد شهر میشی، وارد کلان شهرها میشی، میبینی کوچکترین امکاناتی برای معلولین در نظر گرفته نشده. ما زندگیمون انقدر سریع شده، انقدر داده هامون زیاده، ما اصلا وقت نمی کنیم فکر بکنیم. علاوه بر این که مصرف کننده ایم، خودمون هم تخصصمون شده کالای مصرفی برای دیگران. آخرش همیشه دلم خواسته اون کار که تموم شد خودم بشینم جلوش و بگم که مرسی من این کار کردم. فرض کن جنگ اتمی شده و سلسله وار همه چیز نابود شد. اگه این قدرت رو داشتی فقط یک ساختمون رو سالم نگه داری، یک بنا رو، کجا بود؟ سپاسگزارم دعوتمون پذیرفتی پیمان بصیری عزیز. خیلی باعث افتخارمه که در فیوز دارمت و کلی با هم میتونیم صحبت بکنیم در رابطه با حرفت یعنی معماری. ولی یه مقداری برای اینکه مخاطب آشنا بشه بیشتر باهات، یه مقدار از دوران کودکی بگو چه چیزی اصلا علاقه‌مندت کرد به این مسیر؟ اتفاقی بود یا نبود؟ چون ما معمولاً تو اون نسل وقتی کودک بودیم آرزوهای پدر و مادر چیز دیگه ای بود، خیلی کم به معماری ختم می‌شد. نه از من متولد 1345 ام، خب سنم رفته بالا و یاد بچگیام خیلی یادم نمیاد ولی عرضم حضورت که من خب چون خیلی بچه درس خونی نبودم در دوران راهنمایی و در دوران دبیرستان، امیدی به این که بتونم یک حرفه معماری، مهندسی یا چیزی داشته باشم خیلی سخت بود برای من. ولی چون پدرم پزشک بود و یه جراح بود، همیشه دوست داشت که من هم هر حرفه خودشو ادامه بدم و جراحی بخونی. خیلی دلش میخواست. من البته زمینه‌شان داشتم ولی فکر میکردم که خب من گهواره تا گور درس خوندن رو بلد نیستم و فکر کردم که پزشکی کار من نیست و به یک شکلی گذرمون افتاد به ترکیه و دانشگاه ترکیه. وقتی که من اینجا امتحان دادم، از 12 تا رشته که میتونستم انتخاب کنم 8 تا رشته انتخاب کردم، 7 تاش معماری بود، یکیشم به خاطر پدرم پزشکیه که فقط برای خالی نبودن عریضه آخرین انتخابم. من به علایق در اهمیت میدم ولی توانشو ندارم. خدا بیامرزه بالاخره. ولی معماری رو وقتی که انتخاب کردیم فکر میکنم مثل خیلی از بچه‌هایی که در دوره ما اینو انتخاب کردن، چون وسایل اطلاعات عمومی ما مثل امروز اینترنت وجود نداشت و ما خیلی دیمی راجع به حرفه ها اطلاع داشتیم و فکر میکردیم که معماری حقیقتش نمیدونستیم چیه. فکر میکردیم معماری یه چیز خیلی عالیه و خیلی پشیمون به نظر میرسی. نه که پشیمون، ولی خب بالاخره خواسته هامون این نبود که الان در دست داریم. من فکر میکنم حتی خیلی از هم صنفای من، هم کارهای من، هم هنوز به اون چیزهایی که آرزو داشتن در اولی که میخواستن معماری رو انتخاب کردن بخونن به اونجا نرسیدن. این در مورد خیلی از حرفه ها ممکنه صدق بکنه، ولی معماری جزو انتخاباتی بود که من بعد از اینکه معماری رو شروع کردم بهش علاقه پیدا کردم. یعنی من واقعا حقیقتش چیزی که فکر میکردم با چیزی که بعدها فهمیدم معماری چیه خیلی متفاوت بود. ولی رشته زیباییه، به هیچ کس توصیه نمی کنم در خاورمیانه اینو و کشورهای جهان سوم این رشته رو بخونه، ولی کلن رشته بسیار عالی. تبه تندی هم داره اتفاقا تو ایران، مخصوصا یه دوره که منم دانشگاه میرفتم به ویژه موقع خانوما خیلی معماری میخوندن. گفتی
یه رویاهایی در سر داشتیم راجع به معماری که چیزی که الان در دستمون هست اون نیست. چی بود این رویاها؟ ببین 6 تا هنر هست در دنیا که اینا معماری، نقاشی، مجسمه سازی، تئاتر، ادبیات، حالا در آخر هم بگو سینماست، که اینا جزو هنرهای پایه محسوب میشن. که وقتی هنرهای پایه رو داری در نظر میگیری، اولین چیزی که میگن معماریه، بعد هنرهای دیگر رو میشمارن. معماری حقیقتش هنر به زندگی، به خوب زندگی کردنه، بهزیستیه، نه ساختمون سازی. اینو ما محدودش کردیم در امروزمون به ساختمون سازی و این یه چیز خیلی چیز کوچیکیست از معماری. معماری یعنی یک هنر یعنی چی؟ یعنی چیز خلق کردن، یعنی یه چیزی که تو میبینی از جهان و به شکلی که تو میبینی رو میخوای اینو ارائه بکنی. سابجکتیو یعنی بله. ما در دنیای امروزی که راجع به معماری صحبت میکنیم 99% از کسانی که الان داریم با هم دارن به عنوان معمار دارن کار میکنن این کار نمیکنن. دارن یه سری چیزهایی که توی اطرافشون هست که خب این خیلی فاکتورهای مختلف داره که یکیش مشتریه، یکیش اقتصاده، یکیش قوانینش کشور هاست. اینا انقدر شما رو محدودت میکنن و شما رو منحصر کردن به ساختمون سازی و پس معماری چیزی که نیست که شما خلق بکنی. وقتی هم داری خلق میکنی بازم داری به قول، حالا من انگلیسیم خوب نیست ولی بیلد، فقط ساختمون سازی رو داری خلق میکنی، در صورتی که معماری اصلا این نیست. معماری هنر قشنگ زندگی کردنه. یعنی ما از غارنشینی به امروز تغییری که کردیم اینه که داریم راحت‌تر، قشنگتر و بهتر زندگی میکنیم. حالا دنیای مدرن ما رو به چه روزی انداخته که مجبور شدیم تو این کوچه های تنگ، آپارتمان های بلند، خونه های کوچیک زندگی کنیم. این دیگه اینو نباید جزء معماری حساب کرد. یعنی میخواد بگی چارچوب خلاقیت رو محدود کرده؟ یعنی مدل زیست انسانی، قوانینی که بالای سر به عنوان مثال معماری هست، قوانین شهرسازی، میخواد بگی اینا خلاقیت رو محدود کرده؟ کاملا. به نظر من شاید بشه گفت که 2 جور معمار داریم. یکیش اونیه که جوری که دلش میخواد و سرمایه‌شو داره یه چیزی خلق میکنه یا سپانسرشو پیدا کرده، یعنی سرمایه‌شو پیدا کرده، یه چیزی خلق میکنه و این نمایش میده و میگه این معماری. این تعداد کسایی که این کارو میتونن بکنن در جهان خیلی معدودن. ولی اینایی که معماری خوندن و 4 سال خوندن، 5 سال خوندن، حالا فوق لیسانس گرفتن، حالا کاری ندارم و اینو به عنوان حرفه دارن معماری رو استفاده میکنن. من تا جایی که در حالا اروپاش هم دیدم، ایرانش هم دوستانی که دارم میبینم و در ترکیه که خب بیش از 30 چند سال دارم اینجا زندگی میکنم، دارم میبینم که اکثریت کسایی که معماری میخونن به این نقطه نمیرسن که بتونن چیزی خلق بکنن. ما هممون تقریبا قلم اجاره‌ای هستیم و این چیزی نیست که ما براش رفتیم درس خوندیم. خب یکی از دلایلش مسئله امرار معاش دیگه. مثالایی که زدی مثالای خوبی بود، به عنوان مثال هنر. مثل اینونه که شما از یه نقاش انتظار داشته باشین مشکل امرار معاش داشته باشه ولی خلق بکنه. یه نویسنده همینطور، نویسنده باید اساره وجودشو بیاره داخل اون کتاب و این مستلزم اینه که فکر کنه، مستلزم اینه که ایده پردازی بکنه، مستلزم اینه که خلاقیتشو به کار بگیره. ولی این وقتی تبدیل میشه به کالایی برای امرار معاشش، اون کتابی که مینویسه تبدیل میشه به سری دوزی دقیقاً. یعنی با سالی یک کتاب بنویسه، سالی 2 تا کتاب ترجمه بکنه که بتونه امرار معاش بکنه. اونجا شما ازش نمیتونید انتظار داستان عجیب و غریبو داشته باشید. مثل اون نقاشه، مثل اون هنرمنده، مثل عکاسه. مثل اونه که عکاسی قرار باشه عکس بفروشه و شما ازش انتظار خلاقیت خیلی عجیب و غریب داشته باشید. اون با وایس اون لحظه‌ای که دلش میخواد شکار بکنه نمیشه. مسئله اینه که خب معماری هم تبدیل به کالای اقتصادی شده مثل همه چیزا. خب البته این جدید نیست ها.
ببین یک کتابی هست به نام Making Art مال تری برت اگر اشتباه نکنم که راجع به هنرسازی یعنی سفارش هنر در قرن 18 هم صحبت میکنه که در اون روز بهت سفارش میدادن که یه تابلو برای من بکش که توش چند نفر آبی پوشیده باشن، 3 نفر اونجا باشن، پشت صحنه‌اش این باشه و میدادن سفارش میدادن یه مجسمه برای من بساز، قدش انقدر باشه. ببین این برای یه دونه مجسمه ساز که به قول حالا میکلانج این توش سنگ بود من توش رو در آوردم، یعنی این دیگه نیست، این داره بهت سفارش میده، میگه این یه سنگ بهت میدم توش اینو در بیار. ببین این ما هم تقریبا الان معماری امروزه تقریبا همینه، چون یه سری قوانین و به تبع مشتری راهو در اصل برای تو در میکشه، میگه من اینو میخوام و اینجوری میخوام، فانکشنش هم اینو میخوام، قوانینم هم اینه، قوانین کشور هم به تو میگه که اینا رو بکن. پس یه سری محدودیت برات میذارن که یه دیگه روی کاغذ سفید نیستی که تو بخوای هر کاری دلت بخوای بکنی، یعنی یه توال جلوت نیست که برداری هر رنگی دلت بخواد بزنی و این خلاقیت نیست حقیقتش. واقعا چیزی هم که میگه خیلی ایدئال، امکان پذیر هست به نظر. مثلا تو فضای شهری امروز با زندگی پیچیده امروز هیچ چارچوبی درش تعیین نکنیم صرفاً به خاطر اینکه خلاقیت داشته باشیم یا نه تلفیقی از اینا. ببین در جاهای مختلف دنیا این امکانش پیش اومده. ما در کشورهای جهان سوم یا در حال پیشرفت که هیچ به تقریبا میشه گفت به هیچ کدوم از جنبه‌های هنر ارزشی که باید بدیم و نمیدیم، معماری هم نصیب خودشو برده. یعنی ما رفتیم، ما اینجا بهش میگیم متحد چی میشه، یعنی کانترکتور، کسی که ساختمونو میسازه، پیمانکار. ببین پیمانکار خودش یه قدرت تصمیم گیری داره، چون متر مربعی بیشتر میخواد، فروش بیشتر میخواد بکنه، میخواد و به شما اصلا بعضی جاها رو سوای قوانینی که دولت برات میذاره فشار ایجاد میکنه و شما مجبوری باب طبع ایشون یه کارایی بکنی که این دیگه کار از معماری گذشته، این میشه اتوکد اپراتور. یعنی این یه سری مثلا الان حالا به طور خیلی اسکیل کوچیکش بهت بگم، کسی که میخواد یک دونه خونه برای خودش بسازه، من یکی از چیزایی که همیشه سعی کردم ازش دور بمونم، نه که نکردم و چندین و چند خونه و آپارتمان دیزاین کردیم و اجرا کردیم، ولی همیشه سعی کردم ازش دور بمونم، چون کار سلیقه‌ایه. چون صاحب خونه برای زندگی خودشو بهتر از من میدونه، سلیقه‌ش هم میخواد به تو اعمال بکنه ولی میخواد کارو با آرشیتکت انجام بده. این که نشد که تو از یه سری حالا از چیزای پینترست و اینا پیدا کردی، دنیا رو هم گشتی، از منم دنیا دیده تره به طب، چون که وضع مالیش از من بهتره که الان اومده خونه‌شو میخواد دیزاین بکنه، اومده دنیا رو گشته و فوکوس کرده رو کاری که میخواسته بکنه. ببین من روی کار اون شخص فوکوس نیستم، من خیلی با زاویه بازتری به موضوع نگاه میکنم. برای من مسجد و کارخونه و منزل طراحی کردن همش اینه همه، یعنی یک روندی داره، یه قاعده تکنیکالش، قاعده تکنیکی داره، بله. ولی ایشون فقط روی خونه خودش فکر کرده، هر گوشه‌ایشو رفته اونجا دیده چقدر قشنگه، اینو برای اونجا میخوام، اینو میخوام، بیشتر از من راجع به کار خودش فوکوس شده. واسه همین سانتیمتر به سانتیمتر خونه خودش هم حفظه، هی میاد به من میگه این کارو بکن، ولی میخواد که یه چیزی از آب در بیاد که در انتها بگه آرشیتکت کرده. ولی این مشتری خوبی نیست، یعنی مشتری نمیتونی ازش در بری، خب کاره و ما به عنوان بیزنس داریم این کارو میکنیم و وقتی که عرضه هست، تقاضا هست، مجبوریم بهشون چیز بدیم. ولی تمام این داستان به اونجا میرسه که
ما 6-7 سال درس خوندیم، دانشگاه رفتیم، یه ایدئالایی داشتیم، سوال جواب سوالت. برای اینی که فلان خانم یا فلان آقا به تو اعمال بکنه که من اینا رو میخوام، درس نخوندیم. برای این نرفتیم دنبال این حرفه. ببین الان خیلی از میبینید توی خیلی از تلویزیون ها هست، تو کانال های مختلف که در عرض یه هفته میرن یه چیزای سرهم میکنن و خوشگل میکنن و میدن. ببین اینا هیچ کدومش معماری نیست یا اینتریور دیزاین هم نیست. اونا یه سری چیزهای مردم پسند و برای و این پول در میارن. بله این یک راه درآمده، نمیگم اشتباسا، اون هم یه راهشه. ولی آدمایی که شاید ایدئالیست بودن و خواستن برن دنبال هنر، که حالا خودت بهتر میدونی، توی چیزات هم دیدم، توی برنامه قدیمت هم دیدم که مثال نویسنده که گفتی، چند نفر الان نویسندگی میکنن؟ چرا بیشتر ترجمه میکنن؟ چون عرضه و تقاضا، بالاخره باید یه جوری زندگی کرد. یا دکترا یا همه دارن تقریبا این کنن و این جامعه مصرف کننده ما رو مجبورمون کرده که بعضی چیزا رو قبول بکنیم و این چیزی نبوده که فکر میکنم که امثال من برای معماری دنبالش رفته باشیم. خب این چیزی که میگی عمومیت داره، چون اگه به عرضه و تقاضا نگاه بکنی، رشد جمعیت باعث افزایش تقاضای مسکن شده و خب زمان هم محدود دیگه، یعنی جمعیت رشد کرده، زمان هم که 24 ساعتش افزایش پیدا نمیکنه و این اضافه تقاضایی که وارد بازار میشه عرضه هم میطلبه و سرعت هم نیاز داره و خب قاعدتاً یک سقفی برای خلاقیت درست میکنه با توجه به قوانین شهرسازی متعددی که هست. چرا توی اون شاخه ای از این کار نرفتی که خیلی کم کار بکنی ولی انقدر چارچوب بالا سرت نباشه؟ سوال جالبیه، ولی اینو من نمیتونم چیزی بگم. مثلا هم نمیتونم بگم، چون من از روزی که این دانشگاه رفتم و این قلم رو دستم گرفتم، همش روی تو دیتیل بودم. همیشه سعی کردم یه چیزی نوآوری بکنم تو همین کارهایی که میکنیم. حالا نمیگم خیلی کارهای بزرگ انجام دادم یا چیز کردم، کوچیک بزرگش مهم نیست، ولی تو همون کاری که کردم آخرش همیشه دلم خواسته که اون کار که تموم شد خودم بشینم جلوش و بگم که مرسی من این کار کردم، این کار قشنگ کردم. ممکنه اینو 2 ماه بعد ببینم بگم آقا این چی بود که انجام دادم، که الان تقریبا همه کارام همین جوریه. بعدن که نگاش میکنم میگم اینو میشد بهترش هم کرد، ولی هیچ وقت این نبوده که وقتی کارم تموم شده به ازش ناراضی باشم. میدونی چرا میپرسم؟ چون یکی از کارهای بزرگی که کردی توی ترکیه طراحی و اجرای رستوران‌های زنجیره‌ای بوده دیگه. کسی فکر کنم استانبول اومده باشه حتما سر و کارش با مید پوینت بوده. خب بخش اعظمشون رو اجرا کردی و طراحی کردی، پایش با هم بودی، از پایه با هم بودی. تعداد عجیب و غریبی رستورانه و این منو به اون پارادوکسه میرسونه. وقتی که میخوای یه رستوران زنجیره‌ای کار بکنی، این یه المان‌های خاصی داره در طراحیش دیگه. به هر حال یه برند دیزاینری داشته، یه المان‌هایی داره که میخواد حتما توش کار بشه، یه محدودیت‌های ویژه‌تری داره نسبت به بقیه اماکن، چون یه استفاده‌های مصرفی خاصی داره و اینا خودش انواع اقسام چارچوب‌ها رو بهت اضافه می‌کرده. بعد با اون نگاه وقتی وارد معماری شدی، برای من خیلی پارادوکسه که چرا مثلا رفتی رستوران زنجیره‌ای طراحی و اجرا کردی، چون این خیلی چارچوب‌های بیشتری بالا سرت میاره. رستوران زنجیره‌ای هم انتخاب خودم نبود. عرضم بزرگت که خیلی جالبه که رستوران، طراحی رستوران، ببین من خونه درست کردم، کارخونه خیلی کردم، هتل درست کردم، بیمارستان درست کردم. من اینو مثال زدم چون احتمالاً عموم مردم اگه اینجا اومده باشن باش در تماس هستن. از همه اینه که آرش، سخت ترین کاری که تا حالا کردم رستوران بود. چرا؟ به خاطر اینکه کاملا یک چیزه که باید هم خیلی مورد پسند قرار بگیره، یعنی یه جوری باید باشه که
ترند باشه، همیشه ترند باشه، نمیتونی یه چیزی بکنی. ببین و یه چیزی که هست در عین حال که بسیار پارامترهای تکنیکالی داره ولی زیبایی و میگم به روز بودنش هم خیلی مهمه. زنجیره‌ای بودن یا نبودنش به نظر من خیلی این کار رو ساده تر میکنه، یه جور کپی پیسته. ولی اصولا طراحی رستوران همیشه باید از هم نوعات سعی کنی یه قدم جلوتر باشی که جاذب باشی، وگرنه اگه بخوای بغلیا و یا چیزایی که دور و برت هست و تقلید بکنی، مشتری همینو خیلی سریع میفهمه و میگه که این که شبیه همونه، خب حالا اصلش اونجاست، من چرا بیام به فرش. متوجهی؟ واسه همین همیشه باید یه قدم از خودت جلوتر باشی، یه ذره سعی کنی از سایه خودت جلوتر بپری. این خیلی مهمه. ببین بیمارستانم انجام دادم. بیمارستان انقدر فانکشنای مشخصی داره، متر مربعش مشخصه، چیزش مشخصه، فلان، همه چی تعریف شده است. عرض کردم که خونه و منزل و اینا خیلی سلیقه‌ایه. اینم البته اینو تو پرانتز بگم تو بحثمون رو یادمون نره، خیلی اشتباه میشه راجع به معماری که معماری، یه معمار خیلی آدم خوش سلیقه‌ایه. یه همچین چیزی نیست. ما اصلاً معماری به سلیقه ربط نداره. یعنی اصلاً دلیل نمیشه که یه معمار حتما خوش سلیقه باشه. شما میتونی از من خیلی خوش سلیقه تر باشی ولی معمار نباشی. مثال اینجوری مثال بزنم، یه رهبر ارکستر که 200 خورده‌ای نوازنده داره و هر کدوم یه چیزی میزنن، شاید اندازه هیچ کدومشون اون سازها رو به قشنگی که اونا دارن میزنن تخصصی ندارن، اندازه هیچ کدومشون هم خوشتیپ نباشه، از همشون هم نامرتب تر باشه. ولی اگر اون نباشه، با اینکه همه سمفونی فلان آقای فلان و همه از حفظن، ولی وقتی که ایشون نباشه اون هارمونی انجام نمیشه. اون هارمونی معماری. یعنی یه مثال دیگه بهت بزنم. امروز صبح بلند میشی میخوای بیای پیش آرش، میری کمدتو باز میکنی و میگی که امروز برای آرش رفتم پیش آرش، این لباس خوشگله. ولی اگه دونه دیزاینر مد تو رو ببینه، میگه این چه قیافه‌ای برای امروز پوشیدی؟ چرا؟ چون اون هارمونی تو میگیره. تو فکر میکنی خیلی قشنگ پوشیدی ها، همه چیت قشنگه، ولی وقتی یه آدم پروفشنال تو رو میبینه، میگه که وضع روحیت، کاری که میخوای بکنی پشت صحنت اینو نه، اونجا یه دونه اینو بزن، به اونجا اینو اینجوری کن، یه چیز دیگه میشی. ما معماری یعنی این معماری، نه این که فقط تولید مکان باشه. ما یک محیط زیست ایجاد میکنیم، یک ارکستر، یک عده رو با هم کنار هم میذاریم که این اصلا ربطی به سلیقه نداره، یک جور علمه. اینو میشینی درسشو میخونی. وقتی که من با شما اتاق شما رو، سالن شما رو که کوچکترین شکل یک معماریه، تصمیم میگیرم که مثلا یه دیوارتون به طور مثال قرمز باشه، به خاطر سلیقه شخصی من این قرمز نمی کنم، چون من شما رو شناختم، اونجا رو دیزاین کردم و میخوام به شما یه چیزی بدم که چی بهش میگن، لازمه اون فضایی که دارم میسازم دیوار قرمزه. اگر بگید خانم من دوست نداره، دلش میخواد اونجا سبز باشه، من دیزاین عوض میکنم، نمیام فقط رنگ دیوار رو عوض کنم، طریقه فکر کردن رو عوض میکنم. میگم پس این سالن اینجوری نمیشه، از سر دوباره باید اینو من بشم طراحی کنم. این فرق اینه که یکی میگن آقا شما آرشیتکتین خیلی خوش سلیقه ای. نه، شما از من خوش سلیقه تری، شما از من دنیا دیده تری، شما از من بیشتر تجربه داری، سنت بیشتره، دنیا رو بیشتر گشتی، دقتت بیشتر بوده، حافظت خیلی از من بهتره. ولی اینا رو جمع کردن، همه رو ریختن توی یه کاسه که یه چیز خوشمزه عذاب در بیاد، کار منه.
ولی وقتی که شما خودت این کارو میکنی، نه که نمیشه، میشه، همه میکنیم. الان یکی از بزرگترین مشکلات معماری اینه که همه فکر میکنن معمار. آره دیگه، فکر میکنن که 4 تا چیزی که از تو پرینترست و اونجا پیدا کردن یا رفتن فلان مغازه، مثل این میمونه که شما میرین تو ویترین، میرین توی ویترین یه مغازه میبینی که عجب مانکن و قشنگ لباس پوشوندن تنش، میری تو میگی آقا همینه به من بده میخوام بپوشم، میپوشی میبینی داره بهت زار میزنه، چون نه شما هیکلت به اون میخوره نه قدت به اون میخوره. شما اصلا ترفندهایی که رو ماکت انجام شده رو نمیبینی، چون یارو پشتش رفته 6 تا سوزن زده که اون خوب وایسته، در صورتی که خود اون کته اونقدر قشنگ نیست. ولی شما رو ببین، این دوتا با هم فرق میکنه. یعنی ویترین دیزاین با اینی که شما بپوشی عین هم بشی یکی نیست، نمیتونه باشه اصلا. توی صحبتت گفتی در ابتدا که شاید حتی هنر اول میدونی معماری رو. بله. و جایی گفتی معماری علمه. میفهمم که هنری است که قاعده منده، اینو متوجه میشم، ولی کدوم وزنه رو روی این ترازو سنگین تر میبینی، علمشو یا هنرشو؟ معماری به نظر من علم زیبا زندگی کردنه. یعنی انسان وقتی که بخواد هنرهای دیگه رو انجام بده که زیبایی در اولش اصلشه، اول باید محیطش برای این که بتونه اونو خلق بکنه مساعد باشه. اون محیط کار معماری. یعنی یه دقیقه شما یه چیزی گفتی که مثلا راجع به شهرسازی امروز که یه قواعدی داره و خب چیکار کنیم اینقدر جمعیت داریم. خب اینقدر جمعیت داریم به خاطر اشتباهات معماریه. ما اگر که الان شما دقت بکنید تو کشورهای شمال اروپا یا خود حتی آلمان که الان از ترکیه و ایران تقریبا جمعیتش حتی بیشتره، شهرهای مختلف دارن. یعنی پایتختش 18 میلیون نیست، 4 میلیون اینجا داره، 3 میلیون اینجا داره، 8 میلیون اینجا داره، اینجوری جمع و جور میکنن. چرا؟ در حد نیاز و سرویسی که میتونن بدن میدن. واسه همین وقتی که میرید توی کشورهای شمال اروپا میبینید که یه قاعده‌ای چیدن روش که اگر تو فلان شهرشون اومدن یه کارخونه ماشین سازی گذاشتن و اینقدر آدم توش زندگی میکنه و اینقدر جمعیت دارن که 40% کارمند فلان کارخونه هستن، احتیاج به چی دارن و شهر رو نسبت به اون متر مربعش هم حساب کردن. پس شهر کوچیک و شهر بزرگی مثال میزنم در سوئیس یا آلمان یا هر جا، لحاظ امکانات علمی یا رفاهی یا تفریحی هیچ فرقی با پایتختی که اسمم پایتخته نداره. ولی در کشورهایی که مثل ما کوچ انسانها زیاده و هیچی روی قواعد اصولیش پیش نمیره، پول تو شهرهای بزرگه، همه شهرهای کوچیکشون رو ترک میکنن میان شهرهای بزرگ، از دست گاورمنت هم در میره، نمیتونن کنترلش بکنن. اونها هم دنبال رأی و دنبال پول و دنبال مردم پسندی میرن و مجبور میشن که کوچه های تنگ، آپارتمان‌های بلند و مشکلات شهری که ما الان داریم ایجاد بشه. نه فکر کنی فقط ما اینجوریم ها، امریکاش هم همینجوری. یعنی که شهرهایی که بالاجبار بزرگ شدن همشون این مشکلات رو دارن. اونجایی که برنامه ریزی شدن مثل نروژ، مثل هلند، مثل اینا که یواش یواش روی سیستم بزرگ شدن، میبینی که نه، این مشکلاتی که ما مشکلات شهری که ما داریم رو ندارن. اینو فقط زایده حکمرانی صحیح میدونی یا هویت فرهنگی رو هم توش دخیل میدونی؟ مثلا آلمان رو وقتی برای من مثال میزنی، حالا راجع به شهرسازیش داری صحبت میکنی چون این حوزه تخصصیته، ولی کلن همه چیز مکانیکی و همه چیز دقیق پیش میره. یعنی شما نمیتونید تصور کنی بعد از جنگ جهانی کشوری به این نقطه برسه مگر اینکه خیلی مکانیکی و حساب شده عمل بکنن، و این اصلا بخشی از هویتشونه. یعنی اصلا کسی
شاید اولین عباراتی که به ذهن یک نفر میاد وقتی میخواد سفر بکنه به آلمان، اولین عبارت فکر کنم نظم باشه. دیسیپلینه. فکر میکنی آیا این صرفاً دیدگاه حکمرانه یا اون جامعه هم باید این رو بپذیره؟ ببین مثلا من بذار برات مثال بزنم. یه مثال عجیب و غریبی زدی که مثلا مشتری من به عنوان یک معمار وقتی به من نگاه میکنه سعی میکنه تمایلات خودش رو حقنه بکنه به من خیلی سال پیش توی شرکت آزمایش خاکی ژئوتکنیک کار میکردم. اونجا به این موضوع برخوردم، خیلی عجیب ترش کاش در این حد بود. اونجا یه COF برای خاک تعیین میکردیم و یه قواعدی داشت که اون فواصل ستونها مشخص میشد که چگونه باید بیان و ستون بندی بکنن، اصلا سازه چی باشه چی نباشه. و من اونجا به این مسئله برخوردم که مالکی اومد توی اون شرکت و حاضر بود هزینه بسیار سنگینی بکنه برای اینکه این عدد رو بهش طوری بدیم که بتونه 2 تا پارکینگ بیشتر داشته باشه، یعنی فاصله ستون‌ها رو از هم بیشتر بکنه. و ذره ای به این اهمیت نمیداد که ممکنه این ساختمون بریزه. از کانستراکشنی ممکن مشکل داشت. ذره ای به این اهمیت نمیداد. اصلا فکرشو نمیکرد. یعنی اینو منم نوت برداشتم چون آره ما مشکل داریم ما مهندسان عمران. بنابراین میخوام بگم که یک جامعه هم باید همراه باشه با این یا نه، چون سعی میکنه که قانون شکنی بکنه برای منافع شخصی خودش. و خب مثال به عنوان مثال وقتی مثال آلمانو میزنی، اون جامعه هم به این نتیجه رسیده که حکمرانی اونقدری عقل داره که باید باش همراه شد و یه دیسیپلین رو باید رعایت کرد. وضعیتی که من توی ایران میبینم وحشتناکه، یعنی ساده ترین چیزها رعایت نمیشه. قبلا یه پیش گفتگوی با هم داشتیم راجع به گفتگوی امشبمون، من اونجا هم اشاره کردم به این که ما جنگ گذروندیم، یه جنگ 8 ساله گذروندیم. اولین چیزی که به ذهن من میرسه حداقل اینه، یک سری آدم رفتن جنگیدن، حالا بخشی برای وطن بخشی برای ایدئولوژی، اصلا کاری با اون ندارم، ولی اینها نیروهای وفاداری بودن به این حاکمیت که رفتن براش جنگیدن، به این کشور که براش جنگیدن، و بخش اعظمی از اونها با آسیب‌های جنگی برگشتن، با معلولیت برگشتن. و ساده، یعنی میخوام بهت بگم اونجا انقدر ممکنه حکمرانی عاقل باشه و خلاف جهتش هم هست، انقدر میتونه بلاحت یه وقتایی به خرج بده که شما تو کشور میبینی کلی معلول داری که همه از جنگ اومدن، بعد میری وارد شهر میشی، وارد کلان شهرها میشی، میبینی کوچکترین امکاناتی برای معلولین در نظر گرفته نشده، برای همون نیروهای وفاداری که جان فدا کردن، چه برای ایدئولوژیشون چه برای خاک کشور، هر چی که بوده. این آدم‌ها الان با این وضعیت زیستشون تعطیل شده. یعنی شما میری خرید بکنی توی پیاده رو نمیبینی این رو، توی فضای شهری اصلا در نظر نگرفتن که از این معبر ممکنه یه نفر با ویلچر بخواد تردد بکنه و اون یک نفری که با ویلچر تردد میکنه همراه نداره، خودش میخواد تردد بکنه. یه همچین چیز ساده‌ای در نظر گرفته نشده. 2 تا چیز رو با هم قاطی نکنیم. مدنیت یعنی یا شهرنشینی، فرهنگ شهرنشینی یعنی بلد بودن در شهر نشستن، با فرهنگ ما خیلی قاطی میکنیم. فرهنگ یک دهاتی ممکنه شهرنشینی رو بلد نباشه، فرهنگش ممکنه از شهرنشین خیلی بالاتر باشه، چون این یک فرهنگی اومده و اون بیشتر به ما بهش مقیده تا ما که در شهر هستیم. ما در شهرها فرهنگمون رو میبازیم، شهرنشینی رو یاد میگیریم. بله. این 2 تا رو با هم قاطی نکنیم. حکمرانی به فرهنگ خیلی اهمیت نمیده، مگر یه عده‌ای بیان که مثلا کانون پرورش فکری درست بکنن که بخوان یه چیزی رو، فرهنگ رو به یه جایی برسونن یا گمش نکنن یا پیداش بکنن یا از دستش ندن. ولی اینا آدمایی هن یا اینا قدرت هایی هن که توی حکمرانی پیدا میشن که یه همچین دغدغه‌ای داشته باشن، ولی این همه اینو ندارن. بیشتر همه دنبال رانت هستن، دنبال متاسفانه این چیزی که الان در دنیای امروزیمون هست اینه که پول هست و تعداد نفرات بیشتر یعنی رأی بیشتر یعنی پول بیشتر. یعنی این چیزیه که
نمیتونیم ازش فعلا در بریم. حکمران ها خیلی دغدغه فرهنگی ندارن. اولش رو اینو باید چیز بکنیم. میگم توشون یه عده‌ای پیدا میشن، حالا یکی امیر کمیلی یکیش نمیدونم که فعلا کاری ندارم، ولی این همچین چیزی که نیست همیشه باشه. راجع به قواعد سازه وسط حرفت با عرض معذرت بهت گفتم که ما با مشکلات خیلی مسئله داریم با مهندسین راه ساختمان عمران، فکر میکنم بهش میگم. چرا؟ مهندسی به طور کل کامل روی منطق حساب میشه، یعنی ریاضیات و منطق هست با یه سری محاسبات. مهندسی تو هر چیزش بری تقریبا پایش روی منطق و علم چیده شده. متاسفانه مثل همه رشته هایی که الان هر روز داره به قول معروف پایش سست‌تر میشه، مهندسی همینجوری شده. چجوری شده که ما الان به یک مهندس راه ساختمان که میخوایم یه طرحی بدیم، انقدر برای خودش قواعد حفظ شده تو ذهنش داره که نمیخواد اینا رو بره دوباره مرور بکنه و بهترش رو چیز بکنه. متوجهی؟ یعنی شما میخوای از اینجا تا 150 متر جلوتر یه دونه پل بزنی که پایه نداشته باشه. و هر مهندسی بگی میگه نمیشه. ولی یه مهندس میتونه اینو بشینه حساب کنه. شما میگی من میخوام یه ساختمون 17 طبقه بسازم از کاغذ. یه مهندس معمولی میگه که اصلا این غیر ممکنه، مگه میشه؟ ولی یه مهندس واقعی میشینه اینو حساب میکنه. میشینه مقاومت کاغذ رو حساب میکنه، راه حل برات میذاره که بتونی تو طراحی بکنی. این آرشیتکت بودن، معمار بودن، پرواز کردنه. اگر بالو پرت که این مهندسی هست جلوتو بگیره، تو رو هیچ وقت نمیذارن پرواز بکنی. اونایی که تونستن کارهای بزرگ در دنیا انجام بدن که تحولی ایجاد کردن توی کارهای ساخت، اینا با مهندس هایی کار کردن که اونا هم قدرت پرواز داشتن. اگر که بخوای بذاری که بین دو تا ستون همیشه 8 متر بیشتر از این نمیشه، خب این نمیشه، خب هیچ وقت به اینجا نمیرسی، هیچ وقت نمیتونی ساختمون بهتر از این درست بکنی. ولی میبینی که شما میرین توی سالن فلان سیستین در فرانسه که مال قرن 14، میکلانژ اومده یارو رو کشیده اون بالا، ساختمون عرضش 20 متر، طولش 80 متره و هنوز نه ترک خورده و اون آقا اونا رو کشیده و چندین سال هم از اونجا مونده. یه چیزی از قرن 16 وقتی که با عرض 20 متر و طول 80 متر بدون ستون ساخته شده با مصالح اون دوره، یعنی ما الان نمیتونیم اینو بسازیم؟ یعنی یه مهندس باید به من بگه که من نمیتونم اینو بسازم؟ به نظر من افت داره برای مهندس. همون یه سوال عجیبیه، این برای خود منم سواله، فقط تو معماری هم نه، تو موسیقی هم همینه. همه الان ابزارش خیلی دقیق تره. بله. یعنی الان یه نفر بخواد یه چیز عجیب خلق بکنه خیلی راحت تر از مثلا 400-500 سال پیشه. الان کامپیوتر داریم الان، ما اصلا همه چی هست. یعنی شما مصالح رو میتونی بهینه بکنین در بهینه ترین حالت ممکن. ولی چرا اون چیزهایی که اون موقع خلق میشد الان خلق نمیشه؟ حتی انگشت شمار هم خلق نمیشه. یعنی بهترین، مثلا من خودم چون موسیقی علاقه‌مندم، من موسیقی که تو دوران باروک به گوشم خورده واقعا به سختی من میتونم چیزی همتر از اون پیدا کنم الان تو 100 سال گذشته. یعنی آخرین آثار عجیب و غریبی که من به گوشم خورده مثلا با مثلا راخمانینوف مال خیلی وقت پیشه و این خیلی برای من عجیبه، چون الان خیلی راحت تر میشه این کار کرد. به عنوان مثال بتهوون وقتی با کم شنوایی دیگه تقریبا ناشنوایی سمفونی نهم رو خلق میکرد، خب واقعا خیلی سخت میشنید و نمیتونست یه چیزی در فکر داشت که میتونست تخمین بزنه این هارمونی هایی که نوشته، این سازهایی که نوشته و اون گروه کوری که وارد اون سمفونی کرده برای اولین بار، این چه ترکیبی بهش میده، در صورتی که حتی نمیشنیده.
امروز یه نفر بخواد این کار رو بکنه، خیلی به سادگی قبل از اینکه اقدام به نوشتن بکنه تو کامپیوتر میتونه نتیجهشو بشنوه قشنگ بله. و تغییرش بده. ولی اصلا اون اعجاز دیگه تولید نمیشه. میدونی انگار هر چیزی کلاسیکش جذابتره هنوز. چرا اینجوریه؟ خیلی جالبه برد این حرفی که میزنه، بسیار جالبه. ببین بین پروژه، وقتی میدونی کی پروژه میشه، وقتی که اونو بیارش رو کاغذ. تا قبل از اینکه یه چیزو بیاره روی کاغذ، یعنی به صورت لمس بتونی لمسش بکنی، خیالت هیچ وقت کامل نیست، چون سر تهش مشخص نیست. سمفونی هم همینطوره، موزیک هم همینطوره. وقتی که اومدی نوتا رو نوشتی، میتونی سر تهش رو ببینی، اشکالاتش رو ببینی. خود آقای بتهوون هم به احتمال زیاد همش رو میشسته اینا رو با ناشنوایی اینا رو خیال میکرده، بعد میشسته مینوشته، بعد میشسته اینا رو مرور میکرده که ببینه کجاش ایراد داره، کجاش. این میشه پروژه. ما هم همین کارو میکنیم تو کار خودمون. من الان میام خونه شما رو، تو به من میگین کارخونه منو یا این جای من رستوران من دیزاین کن، از حرفای شما مثل این کارتونا اول یه دونه لامپ اون بالا روشن میشه ولی اون لامپ پروژه نیست. اون یه سری فکر هاست که تو حواس، یه سری کلاده اون بالا مونده. خب بعد که میاری اینا رو جمع میکنی رو کاغذ میچینی، میبینی که این چرت و پرتایی که تو فکر کردی اصلا نمیشه، یا چقدر خوب شد. خب میشه پروژه. ما در امروزه به خاطر اینکه وقتمون کمه، این نظر منه ها، ما زندگیمون انقدر سریع شده، انقدر داده هامون زیاده، ما اصلا وقت نمی کنیم فکر بکنیم. ما همش داریم میگیریم. دنیای اطرافمون با سرعت نور داره از کنارمون رد میشه، اخبار همینجوری داره از کنارمون رد میشه. واسه همین اگر میخوایم یک خبر که قابل برای ما ارزش داره رو پیدا بکنیم، باید با موچین بگیریم از اون وسط، ولی اونقدر سرعتی زیاده که شاید نتونیم پیداش بکنیم. پس چی میشه؟ یک سری خیالات داریم که وقت نداریم پروژهش بکنیم. من نمیگم آدم‌های قدیم با استعدادتر از امروزیا بودن، اتفاقا ما هر روز داریم باهوشتر و به قول معروف عاقل‌تر میشیم. ولی از من بپذیر که سخت کوشتر بودن. آفرین. ببین هم وقت داشتن و اینقدر اطلاعات عمومی زیاد نداشتن. یعنی اصلا شما وقتی که میگی که راهمانینوف مثلا، آقا چند تا مگه موزیسین در دنیا بودن، چقدر هم خبر داشتن؟ شما الان یه دونه موزیک تو بذار توی یه دونه چیز اینترنت، 30 تا برات چیز میاد، تفسیرش میاد، کمکت هم میکنن و تو اگه بخوای چیزی خلق بکنی خیلی راحت تری. راهمانینوف بدبخت کجا اینا رو داشت؟ اصلا هیچکی نبود اطرافش که اینو چیز کنه. ولی ما امروز اصلا وقت اینو نداریم، حوصله اینو نداریم، اصلا انقدر مصرفی شدیم که عمرمون رو برای این نمیذاریم. اصلا ما اصلا دنبال این نیستیم که بریم یه چیزی طرح بکنیم. من یکی از دوستام هست که در سریال‌های ترکیه موزیک متن اینا رو می‌نویسه، خیلی هم اسمش مشخصه، خیلی هم از سریال‌ها الان کار ایشونه. روزی که اولا شروع کرده بود و اسم داشت در میکرد، چه کارهای قشنگی میکرد. الان دارم نگاه میکنم میبینم همه بهش میگم که آخه این که با اونو نوشتی با اون نوشتی، میگه که یه ذره تغییر میدم، همه دوست دارن. ببین چقدر برای یه هنرمند کمه به نظر من. یعنی یه الگویی از مخاطبش به دست آورده که میدونه اینو دوست داره، منم همونو. به ایشون حتی که خودش یه هنرمنده و یه خلاقه، به اینجا رسوندتش که لزوم نداره من خلق کنم، 2 تا سرش رو عوض میکنم، اونو قرمزش میکنم، اینو آبی میشه دیگه، قبول دارم. بچه رو خودم انقدر خسته کنم. ببین سوالم اینه که رسالت هنری چی میشه؟ خیلی کم پیش میاد دیگه آدم‌هایی رو پیدا بکنیم که رسالت هنری دارن. من میتونم چون تو بحث موسیقی من میتونم نمونه برات بیارم. شما برمیگردی عقب، مثلا موزارت رو گوش میدی به کارش، موزیشن بسیار پرکار بوده، تو سن بسیار کمی میمیره
و عجیب و غریب این آثار متعددی داره که لحاظ کیفی همشون درجه یکن. یعنی همشون نمیخوام عمومیت بدم، یعنی بگم همشون توی یه سطحن، ولی عجیب و غریبن. کار شده روش. اصلا که نبوغی داشت و این نبوغ به منصه ظهور رسیده بود، شده یه همچی چیزی که ما میبینیم که اصلا من تعجب میکنم این آدم مثلا با این سن سال کم که از دنیا میره چجوری این همه چیزی نوشت، چجوری این همه چیزی تولید کرد. یا نه در جهت دیگری شما ممکنه ممارست بیشتری ببینید. بتوون که مثال زدم آثارش به اون زیادی نیست، یعنی چون عمر بیشتری داشت نسبت به موزارت با اون فرکانس کار نکرده، ولی خب بیشتر وقت گذاشته برای کاراش. سوالم اینه که اصلا نیست همچین چیزی. یعنی ممکنه به من بگی آقا زندگی ما تبدیل شدیم به خودمون، هم تبدیل شدیم به کالاهای مصرفی، علاوه بر این که مصرف کننده ایم خودمون هم تخصصمون شده کالای مصرفی برای دیگران و خب به ما اجازه خلق نمیده. ولی میدونی رسالت اون معماره، رسالت اون نقاشه، رسالت اون موزیشنه، اینا کجا میره؟ یعنی چی اینو میکشه که دیگه نمیره سمت این موضوع که یه چیزی خلق بکنه که صده ها بمونه؟ من خیلی باهات موافق نیستم که این آدما وجود نداره. نه نمیگم نیستن، خیلی کمن. آره. قدیم هم کم بودن، الان هم کمن. ببین وقتی که راجع به موزارت صحبت میکنیم جمعیت جهان بوده 1 میلیون نفر، شاید کمتر. خب که تازه هیچ که امریکا هم نمیشناخته به طور مثال. خب ولی مثلا با چین ارتباطی نداشته، یعنی جزو جمعیت جهان وقتی داری صحبت میکنی راجع به اروپا داری صحبت میکنی. تمام این آدمایی که راجع به صحبت میکنی 90%شون از برامس و موزارت و بتوون و ویوالدی و اینا رو همه که میری همش مال جامعه اروپاست. نه اینکه در جامعه ایران باستان مثل یه سری موزیسین نداشتیم و یه سری آثار نداشتن که خودت تو خیلی بهتر از اینا رو میدونی، اصلا جلو تو نمیتونم از حرفا بزنم، ولی ما فرهنگ ثبت کردن اینا رو و آنالیز کردن اینا رو بلد نبودیم. یعنی اینا رو به طور علمی هیچ وقت جلو چشمون نذاشتیم، شنیدیم حالش هم کردیم تموم شد. حالا متوجه من میفهمم، من متوجهم، ولی خب این یه مشکلی که پیش میاره اینه که انتقالش هم سخته، انتقالش هم انقدر دقیق رخ نمیده. میخوای به من بگی خب ما هیچ وقت اینو علمی در نظر نگرفتیم، هیچ وقت روش. ولی اروپایی از 60 و 20 سال پیش تا حالا داره اینو نظم گذاشته توش، مرتب چیده، همه رو نوشته، همه رو ثبت کرده. جنگ جهانی اول، جنگ جهانی دوم، هر دوش آلمان با خاک یکسان شده. دوباره این کشور اومده از سر کشور خودش رو ساخته. اینجوری من آلمان میگم فکر نکنید که چیز فرانسه‌ش هم همینه. خب اروپایی نمیدونم کی، ولی یه جایی اون وایکینگه که دنیا رو داشت میخورد یه جایی به این نتیجه رسید که بس من باید متمدن بشم و این احتیاج به دیسیپلین و نظم داره، چیزی که ما هنوز در این قرن بهش نرسیدیم. الان که متمدن ترین کشورهای جهان کشورهای همون آقای وایکینگ هاست. چطور ممکنه این آدمایی که همدیگر رو داشتن، یعنی هر جایی اینقدر رود پیدا کردن رفتن آدماشو قتل کردن و کشتن و اومدن و خوردن و حالا همشون شدن متمدن ترین کشورهای جهان. پس یه جا به یه چیزی رسیدن. حالا من نمیدونم این انقلاب صنعتی بوده، نمیدونم چی بوده، من در چیز من نیست، ولی میدونم که اینا به یک نتیجه رسیدن که باید یه جا آرشیو داشته باشن و فقط آرشیو داشتن هم نه، برن اون آرشیو رو مرور بکنن، ازش درس بگیرن. اینی که میگی توی رنسانس اتفاق افتاد. من میگم من اطلاع ندارم. تو رنسانس، تو دستاوردهای فرهنگی و فلسفی رنسانس و باروک این بود که توی رنسانس به ویژه در قرن 14 تا 17 میلادی اساساً دوران بازگشت به هنر و دانش کلاسیک یونان و روم بود. این اتفاق افتاد که به ویژه هم فیلسوف‌ها و هم معمارها
یعنی نقطه تبلور هست اون دوره، خیلی جدی شروع کردن به مطالعه و بهره برداری از آثار باستانی. یعنی چیزهایی که مونده بود خیلی دقیق نشستن مطالعهش کردن، هم در دوران رنسانس و باروک، و اون مفاهیم هنری و فلسفی و حتی معماری رو کاملا مجدد احیا کردن. یعنی قشنگ تبدیل به یک نقطه عطف شد. این درسته صحبتی که ببین خیلی جالبه که در لحاظ آرکئولوژی الان چند صد ساله که کشورهای اروپایی اهمیت میدن به آرکئولوژی جهان، پول میذارن بر این کار، اینستیتوهایی دارن که میرن در لیبی، در ایران، در اونجا، در اینجا حفاری میکنن. قدیم حالا 4 تا دونم جنسشو برمی داشتن میدوزیدن میبردن. الان در هیچ جای دنیا شما میدونین که آرکئولوژی حفاری میکنه حق نداری چیزی از کشور خارج کنی، باز هم دارن پول میذارن میرن اینو اونجا، به جای شمای ایرانی، به جای من عرب، به جای اون ترک، به جای میرن حفاری میکنن، در میارن، به این آثار اهمیت میدن. یه جا به این نتیجه رسیدن که باید آرشیو ها رو مرور کرد، ازش درس گرفت. ما الان راجع به اسطوره های ایران خودمون از خیام و حافظ و اینو بگی، باور کن هیچ چیز مستند درست حسابی دستمون نداریم، یه سری حرفه. چون راجع به اینا صحبت زیاد کردم، متاسفانه مستنداتمون هم رو مستشرقین فراهم کردن، یعنی شرق شناسان غربی که دیگه خب دیگه از اینم یعنی دیگه. بهترین حافظ شناسان در غرب بودن. خیام رو اصلا اساساً فیتزجرالد در غرب پیدا کرد و اصلا شروع کرد ترجمه کردن و این خیلی غم انگیزه ها. فردوسی که میخونی از کدوم نسخش میخونی؟ قربونت برم آخه. یعنی ببین اصلا ما انقدر به خودمون اهمیت نمیدیم. من یه مثالی اگر که وقت داشته باشیم برات بزنم. من سالی که اومدم اینجا سال 99 اومدم ترکیه. نه ببخشید 99 چه خوش گذشت. نه سال 86 میلادی اومدم اینجا. 1986 نزدیک 30 ساله. یعنی بعد 2 سال دیگه میشه 40 سال. آره. سال 86 که اومدم اینجا، سال 87 دانشگاه رفتم زبان ترکی بخونم. خب اومدم دانشگاه استانبول و یک کلاسی برام گذاشتن، کلاس ترکی که یه عالم آدمای مختلف توش هست. ایرانی هست، امریکایی هست، عرب هست، مال سریلانکا هست، 2 تا اتریشی داریم، همه هست. به ما یک کتاب دادن به عنوان امتحان پایان ترم. ما حالا داریم درس میخونیم، ولی یه کتاب خیلی نازک کوچولو به ما داد معلممون، استادمون. گفتش که من آخر ترم این ازتون اینو میپرسم، برید بخونی و من آخر ترم این امتحانتون. کتاب خیلی کوچیک از سایت فایک به ما داد و من که ایرانیم و چند تا دیگه ایرانی که دوستام هستن، یه سری عربا که عراقی بود، لبنانی بود، نمیدونم فلان بود، ارزم بزرگ اون آقایی که مال سریلانکا بود. یعنی همه کشورهای در حال توسعه. این کتاب یه هفته خوندیم. وقتی که این خانم راجع به این کتاب میگفتش که وقت میذاشت برامون سر کلاس که مثلا نیم ساعت هم کتاب بخونیم، ما همه با هم یا ایکسو بازی میکردیم یا چرت میزدیم یا میرفتیم بیرون مثلا سیگار بکشیم. در صورتی که اسپانیایی، امریکایی، اتریشی، آلمانی میشستن این کتابو میخوند. آخر ترم شد. ما جهان سوم کلمه نمیخوام بگم چون فکر میکنم به اشتباه میشه. جهان سوم یه منطقه جغرافیایی نیست، یه طرز فکر. این ما کشورهای در حال توسعه اومدیم پایچوس کتابونو گفتیم. گفت چی میگه اینا؟ گفت آقا یه کتابی که اینجوری بوده، اون شده، این عاشق اون شده، اونجا رفته تو بازار این شده، پولش زدن، خیلی هم به سر خوبی بود. اون یکی عربه اومده این من چیز تعریف کرد. گفت آقا خب چی میگه کتاب؟ گفت آقا اینو میگه. گفت نه اینی که منم میتونم بخونم چی میگه. ما هممون تقریبا نفهمیدیم این چی میگه. ما استادمون تا وقتی اروپایی اومد، اروپایی کتاب انقدری توش اندازه خودش نوت گذاشته بود، کنارش یه دفتر گذاشته بود و نشسته بود اینو خورده بود اون کتابو و اومد بهمون میگفتش که آره اینی که اینو گفته عطف کرده به اونی که اون قبلا فلانی
نویسنده ای که گفته این منظورش این بوده، اصلا نشست راجع به کتاب، نه یکی نه دوتا، امریکایی هم همینو میگفت، اروپا. بعد ما دیدیم مثلا ما همه چیمون سطحیه، اونا بهشون از لحاظ تعلیم و تربیت از بچگی بهشون یاد دادن که یه چیزی رو که وقتی میخونی بفهم و بخون. ما فقط خوندیم. بعد من به این نتیجه رسیدم که هم من، همون عربه، هم سریلانکایی، هممون از یک نوع تعلیم و تربیت یاد گرفتیم. ما یه جور تربیت شدیم، اونا یه جور دیگه. خب اروپایی الان میگم آلمان و من به طور مثال آلمان، مثلا فرانسه، اینا 2 بار تا حالا تو جنگ‌های جهانی از بین رفتن. الان میرید تو آلمان، توی هامبورگ، توی برلین، توی نمیدونم فلان، تو پاریس، میبینید که عین همون ساختمونایی که بوده رو دوباره ساختن، توهاشو خیلی مدرن‌تر کردن، ولی نمای ساختمون عین همه. این یعنی چی؟ یعنی همه برداشت‌های این ساختمونا، نقشه‌هاش یه جا بوده، یه جام نبوده، چون اونجا ممکنه بمب خورده باشه. پس اینا در چندین نقاط اینا رو حفظ کردن که تونستن دوباره بسازنش. ببین خیلی مهمه، روی حرف و من و همسایه نیومدن بسازنش، اینا رو با یک علمی این کار کردن. ما اصلا در خاورمیانه یا کشورهای چیز اینو نداریم. واسه همین شهرسازی که شما میگی ما اصلا راجبش فکر نکردیم. الان خیلی حضور ذهن ندارم، ولی مثلا در الان یکی که حالا گوش میکنه از شنوندا میتونن برن تحقیق کنن. در فرانسه در قرن 14 در زمان لویی 14 یک آقای از وزیرشونه، وکیلشونه، چیشونه، یک پلان شهرسازی برای پاریس میکشه که خیلی عالیه. خب این میگم این اطلاعات مال 30 سال پیشه، منو ببخش واقعا بعضیش فراموش کرد. و اینا میگن که این اصلا امکان نداره ما اینو بتونیم بسازیم. باریکلا دست درد نکنه، ولی ما باید خیلی خرج بکنیم برای این کار و این غیر ممکنه برام. حالا 200 سال میگذره، 150 سال میگذره، ایشون میمیره، اصلا تموم میشه میره، یا آتش سوزی در بزرگی در پاریس انجام میشه، ایجاد میشه که این آتش سوزی باعث میشه که خیلی از جاهای این شهر بسوزه. چون میدونم ترکیت بهتر از فارسی تر باید تصحیح بکنم. ایجاد میشه یعنی یکی ایجادش کرده، اتفاق میفته. خب بله درست میگه، ببخشید منو. و اتفاقی که میفته اینه که خیلی از قسمت بزرگی از شهر میسوزه. اینا برمیگردن به اون نقشه شهری که آقا 150 سال پیش کشیده بوده و این پاریس جدید، سن ژرمن، این اخش جدید، اخش اینو دوباره میسازن با نقشه‌ای که اون آقا کشیده باشه، نمیریزنش دور و اینو دارن، میدونن یه همچین کاری شده، بهش احترام میذارن و برمیگردن و اون شهر رو با نظمی که الان شما پاریس که میری یه قسمت شهر واقعا نظم داره. آن مونمارتر و ایناشو میری نه، ولی بقیه جاهاش واقعا یه نظمی داره که همین خیابون شانزلیزه معروفشون هم مال 500 سال پیشه. ببین خیلی مهمه که 500 سال پیش خیابون شانزلیزه داشتن و ما به خیابون پهلویمون یا خیابون ولیعصرمون که 50 سال پیش رفته میگیم عجب دوراندیشی زیاد داشت. آقا مقایسه نمیتونیم بکنیم. نه قابل مقایسه که نیست. این یه توهم ناجوری هم هست که ما داریم یه وقتایی تو برخی از برهه‌های زمان. نمیگم ما متمدن بود، ما تمدن عجیب و غریبی داشتیم، یعنی مثال زدنی بوده تمدنمون واقعا تاریخ رو که مرور بکنین، اما یک مقطعی متمدن بودیم به نظر. این موضوعی که برای ثبت گفتی بهش تا فکر نکرده بودم، من گفتی فکرم باز شد. زندگی داوینچی رو که من مرور میکردم یه چیز غریبی بود، یعنی اصلا جنون بود. یعنی من تعریف دقیق جنون بود برای من داوینچی، چیز واقعا عجیب و غریبی بود. یعنی در این سطح نخبه من خیلی کم دیدم. و یکی از کارهایی که کرده بود اون زمان بدون هیچ امکاناتی، میدونی که چقدر خلاق بود و عجیب و غریب بود، دقیقاً نقشه هایی که الان گوگل با ماهواره تولید میکنه اون زمان دست میگیره و یک شهر رو نقشش رو میکشه. یک شهری که بود این رو پلان کل شهر رو در میاره و چون
ثبت میکرد این موضوعات رو داخل دفترچه خودش و تو طرحهای خودش هست، هنوزم مخاطب سرچ بکنه پیداش میکنه. و اون نقشه رو که الان رو نقشه ماهواره‌ای گوگل میذارن تا انحناهاش درسته، دقیقه و از اون زمان این ثبت شده و مونده و ما خیلی مکتوب کم چیزی داریم. درست میگی، حرفت کاملا درست. آره ما نداریم. ولی شما الان بعد داریم. از این همه سال میتونی بری به تمام دست‌نوشته‌های داوینچی دسترسی پیدا کنی. هیچ‌کینا خراب نکرده، همه رو حفظ کرده. اونا ثبت کردن و از این ثبت کرده هاشون هم تونستن استفاده کنن، تونستن اینو برگردن مرور بکنن و ازش درس بگیرن. ما متاسفانه هر کسی که هر حکمرانی در قدیم اومده یه جایی رو فتح کرد رفته کتابخونه‌هاشون رو سوزونده. یعنی یکی از هنرامون اینه که مسلمان‌ها اومدن کتابخونه فلان رو سوزوندن، مغول‌ها اومدن آقا بذار کارمون رو بکنیم، هیچ کی چیز نکرده. این کش پیدا کردین اخیر دکتر کتاب سوزیان هم داشتیم، می‌خواست کتب علم پزشکی رو بسوزونه کلا با جاش. باریکلا لازم حتما هر چیزی یه دونه باید داشته باشه. راجب 2 تا چیز خیلی مهم شما گفتین، اگه اجازه بدی اینم آره حتما. یکی راجب معلولان و شهرسازی گفتی که اینو بهش میگم، ولی همه الان یه چیزی گفتی راجب کلزیوم که وقتی که کلزیوم ساختن ما کجا بودیم. ما متاسفانه این خیلی مسئله مهمیه در جامعه ما که در فرهنگ ما فرهنگمون اینجوری که تاریخ و اسطوره‌ای همیشه در نظر میگیریم، یعنی عمودی. از چه سالی تا این چه سال چیکار کردیم، کی رفته، کی اومده جای کی فتح کرده، کی کشته. هیچ وقت افقی در نظر نمیگیریم که وقتی که ما در این مقطع زمانی بودیم دنیا در چه مقطعی بود. ما هیچ وقت اینو حساب نمی‌کنیم که وقتی که فرض بگیر مثلا ابو علی سینا داشت فتح فلان در کشف فلان ماده رو میکرد یا خیام داشت ستاره شناسی میکرد، چین چه خبر بود؟ مایه ها داشتن چی کار میکردن؟ نمیگم اونا بالاتر بودن یا پایین ترها، ولی کجا بودن؟ افقیشو در نظر نمیگیریم، همه الانش هم در نظر نمیگیریم. الان امروز ترکیه، امروز ایران، ما همش میگیم که فتحیاتمونو ما این کاری که آقا شما الان این که داری میگی، ببین در جهان امروزی در این مقطع زمانی بقیه کشورها با این چه مسئله‌ای دارن؟ بعضیا هنوز بهش نرسیدن، بعضیا سالها پیش از این مسئله گذشتن. اونایی که نرسیدن که خب نرسیدن، اونایی که گذشتن و ما باید از تجرباتشون استفاده کنیم، نمی کنیم. ما همش تاریخ رو جزو فتوحاتمون، جزو عمودیشو حساب میکنیم. من مثال وضع خوب رو زدم. مثال کلسیوم رو که من زدم چون در فکر کنم سال 70 میلادی بود دیگه، اگه اشتباه نکنم اون موقع امپراتور ساخت این رو با سپاهیانش، بعدن فکر کنم حدود سال 80 پسرش تیتوس این رو کامل کرد. تازه این هم ارز دوران اشکانیانه، یعنی ما آره دیگه در دوران اشکانیان بودیم اون زمان که تازه پیشرفت‌های خوبی داشتیم. بیایم بریم جلوتر، برگردیم به چند صد سال پیش. در دوران قاجار ما چه شکلی زندگی میکردیم تو ایران؟ مرسی، تموم شده رفت. یعنی اصلا تاریخ به من بگو، تاریخ. ببین خیلی جالب بهت میگم، ببین الان میتونی سرچ کن، سیو کن، ببین امپایر استیت رو وقتی که داشتن طراحی میکنن چه سالی بود. خیلی ساده. امپایر استیت رو وقتی دارن طراحی میکنن سال 1900. برو ایرانیش ببین میشه کی. 1900 به این نتیجه میرسن. ببین به این نتیجه میرسن که ما احتیاج به آپارتمان سازی داریم. برج سازی در دنیا هیچ وقت برای احتیاج نبوده، از اولش هم نبوده ها. هیچکی برج برای برج های چیز میگم آپارتمان سازی نمیگم، برج سازی. برج سازی یعنی پرستیژ. اون روز نیاز داشتن که یه ساختمان 103 طبقه 105 طبقه بسازن برای پرستیژ. مشکلشون آسانسور بوده وگرنه میتونستن بسازن. یعنی علاوه ساخت امکانشو داشتن، بالابر نداشتن. اوتیس این مسئله رو حل میکنه، امپایر استیت ساخته میشه سال 1900. حالا 2 سال عقب‌تر، 5 سال جلوتر. آقا 1900 میشه کی؟ ما کجا بودیم؟ ما داشتیم با کی دعوا میکردیم؟
ببین اصلا مردم بورس داشتن، بازار بورس داشتن، آپارتمان نه برج می ساختن، تکنولوژی آسانسور داشتن یه جای دیگه از دنیا بودن. 1900 شما میتونی سرچ کنی ببینی کی ایرانی میشه. 1900 میشه 1279. ما کی بودیم دیگه؟ ما کی بوده اونجا؟ یعنی مثلا فرض بگیر که امیرکبیر بوده، مظفرالدین شاه فکر میکنم اون موقع شاه بود. مثال برات بگم که هم دوره‌ای پدر بزرگ من خیلی هاشون آدمایی بودن که در دوران اوایل میشه رضا شاه، حتی نمیدونم روسیه میاد ایرانو میگیره و نمیدونم این حرفا، اینا یه عده آدمایی بودن که آدمهای روشنی بودن، یه عده بودن که اصلا دنیا بیخبر بودن. من اگه بیام راجع به پدر بزرگ خودم که به قول خودمون آدم روشنی بوده و آدم فهمیده‌ای بوده، توی محیط خودش آدم سرشناسی بوده، با افتخار بگم که آقا توی شهرستان ما، تو ده ما، این آقا خیلی علاوه ادبیات و شعر و اینا چیز بوده. آقا پس احمد کسروی رو چی بگم؟ پس احمد کسروی هم دوره پدر بزرگ بنده بوده. آخه اگر پدر بزرگ من در محیط خودش بوده، پس احمد کسروی اصلا یه لول دیگه ای بوده. حالا احمد کسروی وقتی داره صحبت میکنه، ببین، یا مثلا میگم آقای صمد بهرنگی یا آقای مثلا صادق هدایت، ببین تو کجای دنیا بودیم؟ چرا صادق هدایت در دنیا مطرحه؟ به خاطر اینکه همزمان بوده با یه سری همدورای خودش علاوه فکری در اون دور. اصلا تو پاریس فکر کنم تو فرانسه هم مدت زمانی زندگی می‌کرد. به خاطر اینکه اون موج داشته، تو اون موج بوده، تو همزمان با همدورای خودش بوده. ولی وقتی که خیام اومده تاریخ فلان و نمیدونم تقویم فلانی کرده، دنیا در چه حال بوده رو واقعا نمیدونیم. واسه همینم ما چون مرور به گذشتمون بلد نیستیم، ما خوندنش رو بلد نیستیم، ما درس گرفتن از گذشتمون بلد نیستیم، میرسیم به اینجا که شما این که میگی ارزش به انسان دادن رو بلد نیستیم، همه الانش هم بلد نیستیم. واسه همین شما خیلی با دلسوزی میگید ما یه سری جنگ داشتیم، یه سری معلول داشتیم و اون معلولا الان در ایران متاسفانه واقعا زندگیشون شما مختلف. فکر میکنین من پدرم معلول جنگ نیست ولی معلوله. آقا تو فکر میکنی فقط معلولی هن در ایران که بهشون ارزش قائل داده نمیشه؟ ببین توی فضای شهری ما خیلی ضعف داریم تو ایران. خب یعنی من میتونم بهت بگم تو اکثر مناطق تهران پیاده روامون استاندارد نیست. بله میفهمم اینو، منازعات رو هم میفهمم، وضعیت کشور رو میفهمم، نزاع‌هایی که با غرب و شرق عالم داره، همه اینا رو میفهمم. علت این که این مثال رو زدم شاید به این دلیله که جلوی چشم منه. یعنی پدر من باید با ویلچر تردد بکنه و خب 20 سال پدر من همین جوری بوده و من سالیان درازی مجبور شدی درگیری داشتیم. بله. این درگیری رو داشته باشی. شما واسه بردنش به بیمارستان هم یه جاهای درگیری داشتی. و علت این که این مثال رو زدم اینه که من تو اکستریم ترین حالت ممکن در نظر گرفتم این که وقتی یک کشوری از یه جنگ وسیعی میاد بیرون که 8 سال طول میکشه، با اون همه مجروح، با اون همه معلول، اولین چیزی که به نظر میرسه اینه که حاکمیت واقعا اگر زیست انسانی براش مهم باشه، مثال متعددی هست. محیط زیست مثلا، اینا که دیگه اونا ته صفن. سوالم اینه که اگه واقعا براش زیست انسانی مهم باشه، حداقل هوای اون قشری که هواش رو داشتن رو دیگه باید داشته باشه. ولی اصلا گویا این خرد موجود نیست که این آدم ها باید بتونن زیست ارزشمندی داشته باشن. یک بار فرصت زندگی کردن دارن و معماری یکی از اون مسیرهایی که میتونه در خدمتشون باشه و این نیست. ببخشید وسط حرفت، ولی ما هوای تهران سالی چند روز بالاتر از خط قرمزه؟ بگو اون سخت میشه، بگو چند روز پایین تر از خط قرمز. پس مردم دارن رسما میمیرن در کشور ما، در تهران با اون هوا. پس شما میگی معلولین رو اهمیت بهشون بدن؟
کشورهای مثل ماها، اصلا کشورهامون اهمیت به این انسانها داده نمیشه که به هنرشون، به زیستشون، به تنفسشون، به بهداشتشون، هیچ کدوم از اینا کسی بهش اهمیت نمیده. شما وقتی که پاتون از اینجا میذاری یه ذره اونورتر میری، خواهش میکنم اشتباه نکنم، من الان 30 و چند ساله در ترکیه زندگی میکنم، شیفته اروپا و امریکا هم نیستم، وگرنه میتونستم برم. من اینجا زندگی میکنم با همین مشکلاتی که داره، ولی وقتی که پاتو میذاری اونور میبینی که اون نظم و دیسیپلین از وقتی که به دنیا میای برات چیده شده. یعنی احترام به انسان، ارزش به انسان، چیزی که اصلا جزو چیزای استانداردشونه. ما برای اینکه ارزش پیدا بکنیم در کشورهای مثل ماها، برای این باید کلی سعی بکنیم که یکیش پوله. پول نداشته باشی اصلا کسی آدم حسابت نمیکنه. یه سوال شاید پیچیده ازت بکنم، اینکه آینده معماری رو چه شکلی میبینی؟ توی دوره ای انسان ها خیلی به همزیستی نیاز داشتن، زمانی که اینقدر تکنولوژی پیشرفت نکرده بود. یعنی همه برای کارهاشون به هم وابسته بودن. مثال میزنم، اگه میخواستن لباس رو بشورن بعد میومدن تو حوض وسط خونه که همه بهش مشرفن این کار رو بکنن و برای نیازهاشون خیلی با هم ارتباط داشتن. مفهومی مثل سوپرمارکت امروزی نبود. کسی میخواست چیزی بگیره باید میرفت از فلان کس میگرفت که اون چیز رو داره که در ازاش فلان چیز رو بشه. و معماری اون دوران رو هم که میبینی خیلی همزیستی بیشتری داشته. هرچی میایم و تکنولوژی پیشرفت میکنه میایم به سمت ایندیویدوالیسم و فردگرایی، میبینیم که اساساً واحدهای مسکونی شکل و شمایلشون عوض شده. شاید تا همین دوره اکنون بیشترین کاربرد یک خونه برای خوابیدنه و برای استراحت کردنه، چون همه کارشون بیرون از خونه است و به همین دلیل خیلی خونه ها مثل سلول های جدا از همی میمونه که شما ماکسیموم ارتباطت ممکنه با یک فردی در اون ساختمون برخوردت باهاش تو آسانسور بوده باشه که حتی نباشه یا حتی نباشه. و در گذشته اینجوری نبود. ولی چیزی که دارم بهش فکر میکنم، نمیدونم تو باید به من بگی این رو، کم کم کارها داره ریموت میشه. یعنی باز همین پیشرفت تکنولوژی به نقطه‌ای رسیده که کارها کم کم ریموت میشه، از خونه انجام میشه. همین فکر کنم یکی دو روز پیش، البته یکی دو روز قبل از این که ما الان با هم صحبت بکنیم و زمان پخشش شاید 10 روز قبل از زمانی که شما دارید میبینید، تسلا ربات‌های جدیدش رو، جنریشن توش رو معرفی کرد که این دیگه تقریبا داره میره به اون سمت که همه کار بکنه. یعنی میره خرید میکنه، گلدون تو آب میده، تو کار خونه کمک همه کار میکنه. و این نمود شاید فردی ما برای زندگیمونه. این معنیش اینه که توی کارخونه‌های متعددی میتونه کار بکنه. این که اساساً من بعد شاید در دهه آینده ما خیلی بیش از این ربات ببینیم بیرون، نه در خونه هامون، بیرون. یعنی شما ممکنه بری سوپرمارکت تو کشورهای البته جهان اول و فروشندش یک ربات باشه. و این معنیش اینه که کارهای ما ریموت میشه. یعنی ما در خانه کار خواهیم کرد، احتمالاً در آینده نه چندان دور. و این دوباره خونه رو از محل خواب تبدیل میکنه به محل زیست 24 ساعته. فکر میکنی این چه تغییری در معماری خونه ها ایجاد میکنه؟ ببین، راجع به آینده معماری صحبت کردی، تهش رسوندی به اینجا که خیلی هم قشنگ چیزش کردی. ببین، آینده معماری رو من کاملا تاریک میبینم. تقریبا آینده هنرم تاریک میبینم، چون ما یه چیزی داریم خلق میکنیم به نام هوش مصنوعی که این هوش مصنوعی داره هر روز خودشو داره پیشرفت میده، آپگرید میکنه. پس داره به شما میگه که شما نه همتون با هم، فقط شما آقای پیمان بصیری یا آقای آرش نعچگر، این
احتیاجاتو داری و برای اینکه تو بهتر زندگی بکنی به اینا نیاز داری. پس من میتونم برات یه طراحی بکنم که هم به سن امروزت، هم به نیازهات، هم به همه اینا رو بذارم کنار هم و یه طراحی بکنم و انقدر تو آرشیوم فایل های کامل از این دارم که بهترینش رو برای تو میتونم طراحی بکنم که یه انسان شاید با خیلی خطاها این کارو بکنه و شما از خیلی چیزاش راضی نباشی. به طور مثال بهت میگم، منم پریروزیا، حالا به قول شما 10 روز بعد به اضافه این پریروزیا شنیدم که آرایشگر ربات اومده. بله. خب خیلی عالیه دیگه. تو الان میری اونجا، جلوت میذاره، میگه آرش این مو رو میخوای، اینجوری میخوای، با این موی تو بهت میخوره، نمیدونم من خیلی با این میزان مو امکان ندارم، ولی نگاه کردم فوری پس گرفتم. ولی به عنوان یک خانوم در نظر بگی که تو میری اونجا میشینی و این سه بعدی بهت عکستو میذاره، موهاتو میذاره، نسبت به کار موی تو بهت میگه اینو برات میتونم انجام بدم و در 3 سوت برات این کارو میکنه و میگی که خب پس این مدل منو سیو کن، من پس فردام که اومدم همینو میخوام. میگه باشه. اینو فکر میکنی که سلمونی یا آرایشگر شما میتونه این کارو بکنه؟ نه. ترجیح میدی این بکنه یا آرایشگرت بکنه؟ ترجیح میدم اون بکنه. هم ارزون تر میشه، هم کاربردی تر میشه، هم یه چیزایی که اینقدر اسپسیفیک هستشو میتونی راحت به دست بیاری. هنر هم همینطوره. موزیک هم الان دیگه یواش یواش فیلم های هالیوود هم داره همش هوش مصنوعی میشه. موزیک هایی که داره ایجاد میشه موزیک هایی همه، اگر دوست داده آهنگساز داشته باشی، آره اپ سونا هست الان به راحتی دارن این کارو میکنن. نقاشی که اصلا خیلی وقت پیش شده بود. سینسی کار مجسمه سازی رو خیلی سال پیش از بین برده بود. این مال چند سال، خیلی سال که میگم شاید 10 سال پیشه، ولی به خاطر سرعت زمانی که ما داریم سریع میگذرونیم مثل یه قرن قدیمه. ولی 10 سال پیش ما با سینسی دیگه سرستونا یه ایونه نمیدونم فلان، اصلا برام دیگه چیز ساده‌ای بود. تا امروز میخوای فردا میدم بیارن، اصلا مهم نیست. واسه همین ما به ترکی بهش میگیم زانات، یعنی کارهای دست دیگه تقریبا داره از بین میره. هنر دستی از بین میره. پس چی میمونه تو این مسئله؟ فکر، خلاقیت. چیزی که فرق فکر میکنم، من هنوز خیلی واقف نیستم به هوش مصنوعی، ولی چیزی که دارم فرقشو میبینم با انسان اینه که ما از خطاهامون لذت میبریم، در صورتی که هوش مصنوعی لذت نمیبره، درس میگیره ازش. ما با خطاهامون هم دوست داریم زندگی کنیم. یکیش سیگار کشیدن، یکیش مشروب خوردن، میدونیم اشتباهه، ولی اینو چیز نداره. بذار واضح تر بپرسم پیمان، میترسی از هوش مصنوعی یا نه؟ ببین من دیگه نمیترسم. چرا؟ من چون عمرم گذشته و من رو به سرپایینی کاری هستم. نه اینجوری نگاه نکن. نه. شاید من فکر میکنم عمر بشر هم افزایش پیدا خواهد کرد با توجه به تکنولوژی جدید. من نگفتم عمر خودم، عمر کاریم. اوکی. من دیگه یواش یواش لحاظ کاری باید یواش یواش جا رو بدیم به جوانترا. گوییم که جوانترا الان هنوز جرب و زیر ندارن که خیلی هاشون هنوز جای کسی رو بخوام بگیرن، ولی الان ما زن و شوهر جفتمون آرشیتکت هستیم. امسال پسر من رفته شروع کرده که آرشیتکت بشه با تمام مخالفات‌های من و مادرش، ولی هر چقدر بهش میگم که ببین الان علمی هایی هست که من نمیشناسمش، برو دنبال چیزایی که آیندهش روشن‌تره. به نظر من در کشورهایی که هنوز در حال رشد هستن، خیلی پیشرفته نیستن و هنوز میخوان، حالا اسمشو بذاریم جهان سوم، معماری تا 10 15 20 سال دیگه هنوز شاید هنر بتونه چیز بکنه، یعنی هیکل، چیز مجسمه سازی و نقاشی هم نمیدونم فلان. ولی بعد از این یه مدت بعد اینها خریدار نخواهد داشت،
جاشو هوش‌های مصنوعی و این ربات‌ها و اینا خواهد گرفت. برای همین برای من ترس نداره، ولی بعد از من برای این حرفه بله ترس داره. ببین میدونی چرا میپرسم؟ گفتی نه فقط من عاقبت معماری رو روشن نمیبینم، بلکه عاقبت هنر رو هم روشن نمیبینم. منظورت هنر دست انسانه؟ بله هنره. چون بیا هنر رو به ماهوته در معنای خود هنر در نظر بگیریم. تو فکر میکنی یه ربات اگه خودش به خودآگاهی برسه، خیلی خیلی چیز خطرناکیه این. بله. خیلی خطرناکه چون خودش میتونه تصمیم بگیره، ولی شما مفروض باشه برات میزان قابل کنترلی از خودآگاهی و سلف اورننس داشته باشه، اون هم میتونه با توجه به دیتای عجیب و غریبی که داره و اون پایگاه داده‌ای که داره خلق بکنه. اونو هنر نمیدونی؟ چرا نمیدونم؟ چرا؟ من اتفاقا اشتباه شد، پس حتما من درست نتونستم تفهیم بکنم این موضوع رو، شاید من باز بکنم. نه ببین، من نمیگم که هنر و معماری از بین میره، که معمار و هنرمند بیکار میشه. ببین دوتا این مال نقطه‌ایه که تو در نظر بگیری که کلن AI جای بشر رو گرفته باشه. نه همه الانشم، ببین همه الانشم شما با 3 سوت میتونی طراحی بکنی. اوکی. خب این بدی داره برای معمار. بله. برای کسی که تخصصی رفته این رو خون میتونی یعنی یه نگاه اینه که میشه بهش نگاه کرد که خب این داره جای اونو میگیره و خب به قول تو 3 سوت کاری که شما تو اسکیس میخوای انجام بدی و فلان، اگه عکس الان اپایی هست که شما عکس میگیری از فضا بهش میدی، خودش میگه چه مدلی میخوای و برات طراحی میکنه اینا. ولی از یه جنبه دیگه هم میشه بهش نگاه کرد، اینکه هنوز یک ابزار زیر دست معمار میتونه باشه و این میتونه به معماری که به این داده و به هوش مصنوعی وارده، یعنی باهاش داره همسان پیش میره، اتفاقا کمک هم در خلق بهتر بکنه. مثلا در بهینه سازی مصرف انرژی، مثلا تو پایدار سازی میتونه کمک بکنه. یعنی میتونه اون معمار اگر خودش رو با هوش مصنوعی و با AI پیش ببره، میتونه مدل سازی های پیشرفته. من احساس میکنم حتی میتونه دستش رو در نقاطی باز بکنه. در انتها حتی میتونه قدرت تخیل رو بیشتر بارور بکنه. چرا؟ یادته به من گفتی که من ممکنه به عنوان یک معمار میرم لباسی میپوشم که بیام تو این برنامه به عنوان مثال و به نظر خودم خیلی شیک، ولی استایلیست بیاد به من بگه که چرا اینو پوشیدی، من شاید نفهمم اینو چرا اینو داره به من میگه، در صورتی که اون از نگاه تخصصی خودش نگاه میکنه. و AI میتونه این تخصص‌ها رو در هم تجمیع بکنه و به آدم‌های عادی‌تر قدرت تخیل بیشتر بده. یعنی شما در بند تکنیک به قول خودت هم هنره برات و هم علمه، بنابراین این علم رو میکنیش یک ابزاری برای دست این هنر و استفاده میکنی ازش. مثل اتاق فکرها میمونه. معمولاً وقتی که تو حوزه‌های مختلف، تو حوزه تبلیغات یا اتاق فکر میخوان بچه‌ها فکر بکنن، یه ایده رو مطرح کنن، تمام چارچوب‌ها رو میذارن کنار. هر چقدر بی خود و بی جهت هم باشه، یه ایده پرتش میکنن بیرون و بعداً میشینن امکان سنجیش میکنن. این خودش یکی از جذابیتاش نمیتونه باشه؟ این که منی که معمار نیستم حالا میتونم با اطلاعات تخصصی که یک AI به من میده خیال پردازی بکنم و اون خیال پردازی رو ویژوال ببینم. خب این که خوبه، که این خوبه. چیزی نیست که این خوبه. و این اگر ذیل دست یک معمار قرار بگیره میتونه ایده های خیلی جذاب تری تولید بکنه. نه نمیتونم اینجوری فکر کنم. ببین وقتی که شما این امکانو به همه دادی که احساساتشونو همون لحظه ای که دلان خوشحالن، غمناکن، با معشوقشون نشستن، با دشمنشون دارن بد میگن، بتونن به حد حافظ اینو بیارن روی شعر و یه چیزی، یک هوش مصنوعی احساسات الان تو رو با 3 دکمه یه قصیده برات بنویسه،
و به این کار میتونه بکنه. حالا شاید الان نتونه بکنه ولی هنوز نه، ولی احتمالاً خب. میرسه به اون نقطه هم. و این خیلی دور نیست. آره. و بعد دیگه شاعر بودن معنی نداره. انسان به قول خودمون جایز الخطاست و هوش مصنوعی در بهترین شرایط جوری تنظیم خواهد شد که اولین چیزش این باشه که به انسان ضرر نرسونه. فکر میکنی؟ ببین تمام سناریوهایی که راجع به هوش مصنوعی بوده همیشه اصل داستانش این بوده که از قدیمی ترینش ترمیناتور میگه که هوش مصنوعی رو اینجور طراحی کردن که به انسان ضرر نرسونه، ولی هوش مصنوعی میبینه که انسان داره به خودش ضرر میرسونه. یعنی تحلیلش اینه که این برای تو ضرر داره. خب تو داری یه کاری میکنی که برای خودت ضرر داره، پس تو حق نداری به خودت ضرر برسونی، پس تو داری به خودت ضرر، پس من جلوتو میگیرم. من احساس میکنم که دیری نخواهد پایید که بشر برای جلوگیری از انقراض خودش، برای اینکه تحت تاثیر این ساختار به شکل مستقیم قرار نگیره، البته کماکان میدونم اخباری رو من مطالعه میکنم در این رابطه که محدودیت‌های یک سقفی برای میزان آگاهی هوش مصنوعی تعیین میکنن. یعنی تو برخی از نسخه ها، برخی از مدل ها، به ویژه چت جی پی تی که معمولا اون مردم استفاده میکنن، پایگاه دادهش مثلا تا 1.5 سال 2 سال پیشه، پایگاه داده تحلیلیش. و پس از اون اگر شما چیزی رو از امروز بخوای تحلیل بکنه، توی وب سرچ میکنه و بعد تحلیل میکنه. یه سقف هایی رو براش میذارن، ولی واقعیتش رو بخوای، چیزی که من میبینم ازش، فکر نمی کنم که تو این نقطه بمونه. من فکر میکنم روزی خود AI و ربات هایی که در این بستر تولید میشن هم به خودآگاهی میرسن و خودشون میتونن تصمیم بگیرن. و من فکر میکنم اون زمان بشر اگر میخواد که خیلی عقب نمونه و تحت تاثیر قرار نگیره، احتمالاً با چیپی درون بدن زندگی خواهد کرد. یعنی ما خودمون رو هم به خودمون رو به اینترنت وصل میکنیم، احتمالاً چیپمون رو شارژ خواهیم کرد. یعنی فکر میکنم، نمیدونم، منم دارم بلند فکر میکنم. با این تفاسیر فکر میکنی خونه های آینده چه شکلی هن؟ عجب سوال جالبی. یه چیزی برات، یه فیلمی هست به نام الیزیوم که اگه ندیدین حتما ببینین، که واقعا به نظر من فیلم برای آینده انسان خیلی فیلم قشنگ. من سال اول که وارد دانشگاه معمار سینان شدم، یکی از استادامون که این اسم درسمون بود ورود به پروژه، توی سالونی که 200 نفر نشستیم اومد به ما گفتش که سوال اینه که یک خونه میخوام طرح بکنید برای کسی که سال اوله هنوز نمیدونه قلمو با کدوم دستش بگیره، گونیه و این خطکشه تی اصلا چیه، باید اینجوری بگیره بذار زیر بغلش و با شمشیر بازی کنه. یعنی تا این حد در بدوی هستیم در لحاظ معماری. اومد گفت میخوایم بشینین کاغذاتون اینجوری بچسبونین، خط کشتون اینجوری بذارین، اینو باید اونجوری بذارین، حالا میخوام بشینین یک منزل، یه خونه طرح بکنید. اما گفتیم بابا چقدر خوب، این که کاری نداره. گفت فقط برای کسی میخوام خرج بکنین که الان دقیقا خاطرم نیست، که مثلا برای یک موجودیه که در سیاره شماره 11721 زندگی میکنه که فاصلش با خورشید از زمین نسبت به زمین اینقدر نزدیکتر به خورشیده و اکسیژن وجود نداره، آزوت وجود داره. حالا داشته باشیم. ما همه نشستیم به قول معروف یه دونه شیروانی کشیدیم و 2 تا پنجره و حالا این به طور سادهش بهت میگم، حالا یه ذره قرتی تر کشیدیم، حالا مثلا آرشیتکتی بخونیم و اینا. یه روبی که گذشت که هممون شروع کرده بودیم به کشیدن، خدا بیامرزدش، استادمون مرگش گفتش که هیچ فکر کردید اون موجودی که داریم براش خونه میسازید چجوریه؟ خب هممون دهنمون باز بود، خب این چجوریه؟ گفت از زمین به خورشید نزدیک تره، پس اونجا حرارتش خیلی بالاست، پس این ممکنه از لحاظ فیزیکی با ما یکی نباشه. بعد اکسیژن نیست، آزوته، پس این ممکنه با یک یه چیز
حفاظی باید زندگی بکنه یا زیر زمین باشه یا ایزوله باشه نسبت به محیط بیرون. جوری. پس اول بشینید اینو اول ببینیم برای کی داریم میکشیم. بعد همه قلمانمون گوشیم مجبور شدیم گوشیم کنار، بشین فکر کنیم. نشستیم راجع به استار وارز فکر کردیم که این چه آدمایی میکشید. این داره چی میگه؟ افسانه اون کسی که میخوایم براش خونه بسازیم چه ریختیه؟ به چی احتیاج داره؟ کجا زندگی میکنه؟ اصلا دوتا پا دوتا دست داره یا این کرمه یا این اصلا یه چیز. اول دیدیم که اصلا خونه چیه، ما طرفو نمیدونیم چیه. کیه؟ ببین این که شما میگی این سوال جالبیه، ولی ما واقعا اینو اصلا تو خیالمون هست که راجع به چی داریم صحبت میکنیم؟ نیومده هنوز تو خیالت؟ الان که پرسیدم خیلی غریب است هنوز تو ذهنت؟ ببین آره این چیز بسیار مشکلیه به نظر من اینو چیز کردن. اینو باید بشین آدم. بذار بازه‌هاشو کوتاه کنم. کوتاه. فکر میکنی چند سال دیگه تو خونت یه ربات داری؟ یه ربات انسان نما داری؟ ربات الان داریم هممون. بله. یعنی بخش اعظمی از زندگیمون. به 3-4 سال بشه بگذره. 3-4 سال دیگه. بله. یه ربات این سرعتی احتمالاً تو یه ربات اگه بازنشسته نشی، ربات همکارم داری که برای 3D پلنتو طراحی بکنه. خب فکر میکنی اون زمان بیشتر تو خونه زندگی میکنی یا تو محل کار؟ من فکر میکنم مثلا محیطی که برای ما ایجاد میشه دیگه محیطی به نام کار وجود نخواهد داشت. یعنی فضاهایی ایجاد خواهد شد که فرض بگیر حالا طبیعی یا مصنوعی، شما خودتو در فضایی پیدا میکنی که آرامش داری. حالا این میتونه به طور مصنوعی در یه پارک باشی یا واقعا توی یه پارک باشی ولی دورت یک چیز ایزوله باشه که تو اونجا نشسته باشی، همه امکانات داشته باشی و هیچکی نتونه ناراحتت بکنه و اذیتت بکنه. روز استادت مجبورت کرد فکر بکنی. حالا من نمیخوام توی پلنت فلان فکر بکنی، فقط به 10 سال آینده. فقط 10 سال آینده. 10 سال پیش اگه این سوالو ازت میپرسیدم خیلی راحت جواب میدادی، ولی فقط به 10 سال آینده فکر کن. 10 سال آینده به نظرت اگر یک نفر بیاد و بخواد ازت یه خونه براش طراحی کنی، چی میخواد و چی طراحی میکنی؟ ببین فکر میکنم در 10 سال آینده طریقه خوراک ما هم خیلی تغییر خواهد کرد. یعنی ما اینایی که الان داریم میخوریم و شاید اصلا پیدا نکنیم بخوریم، شاید هم اصلا نخوریم. یعنی اصلا نوع غذامون دیگه پیتزا و نمیدونم مرغ و اینا نباشه، اینا خیلی چیزای کامپکتی باشه که همش رو شاید هضم بکنیم. پس ما اصلا بعضی فانکشن‌های توی یه منزل شاید اصلا احتیاج نداشته باشیم. یعنی چیزی به نام آشپزخونه شاید اصلا نیاز نباشه، چیزی به نام توالت شاید نباشه، شاید اصلا ما احتیاجی به حموم نداشته باشیم. یک نوع جایی بریم که ما اونجا همینجوری با لباسات بری بیا همه چی تمیز بشه و این تموشه بره. یعنی ببین اینا چیزایی نیست که غیر ممکن باشه. یعنی تو رو میتونن با اوزون یا هر چیزی من الان به فکرم نمیرسه، ولی با تکنولوژی پس خوابمون هم ممکنه دیگه دراز کشیدن نباشه. ببین ما داریم یه راجبه یه چیزی صحبت میکنیم مثل همون سیاره فلان. یعنی ما در 10 سال آینده ممکنه برای خواب به قول شما یه چیپ داشته باشیم که فقط وقتی که داریم نیم ساعت شارژ میشیم تمام خواب روزانمون هم شارژ شده باشیم. ما بتونیم 24 ساعت کار بکنیم، بتونیم همه کارامون بکنیم، بتونیم 24 ساعت در تعطیلات باشیم ولی تو ذهنمون تعطیلات باشیم. و یه دقیقه پیش حالات گفتم مثلا بری توی پارکی بشینی و حالا یه چیزی به نام موبایل به احتمال زیاد نخواهد بود، یعنی چیزی که نه خودمون موبایل خواهیم. آره یه چیزی به نام موبایل که مزاحمت باشه اونجا بیفته و بشکنه همچین چیزی نیست، ولی تو میتونی یه چیزی همراه داشته باشی خیلی کوچیک ساعتت که مثلا دکمه بزنی و دورت یک چیز مثلا نیم کره ای ایجاد بشه
که تو رو از دنیا ایزوله بکنه و تمام این چیزایی که میخوای تصویری رو ببینی سه بعدی اونجا بشینی با هم. الان با این یه سری عینک‌ها الان در دسترس قرار نه داره. حتی هیچ کدوم از این موضوعا نباشه و تو بری مثلا میگم وسط فلان پارک بشینی و اتاق کار خودتو اونجا ایجاد بکنی، هیچ کی نتونه بهت مزاحمت کنه. اتاق مجازی کاره. و یه چیزی بزنی که حتی تاریک بشه روشن بشه، بیرونیا به تو اصلا نبیننت ببیند، اینا همش دست خودته، کنترل خودته. و رو چمنا دراز بکشی، حالا اگر چمنی باشه که هست خواهد بود، چون شهرسازی سبز، معماری سبز 100% خیلی زیاد خواهد شد. همون یکی از سوالات هم من بود که ازت بپرسم. یعنی محیط زیست رو ما بری خواهیم گردوند به از بتون خارج خواهیم شد. چرا این فکر رو میکنی؟ به خاطر اینکه ما نیاز پیدا خواهیم کرد به اکسیژن و ما فضای سبز رو نمیتونیم اکسیژن با بتون رو. ببین پایداری یک کلمه خیلی خیلی راجبش باید صحبت بشه. یعنی منظورت کم کردن رد پای کربنی هست؟ بله. رد پای کربنی یه چیزیه که ما تو هر چیزی که داریم الان ایجاد میکنیم، هر چیزی. بله. و اینو داریم استفاده ما پایداری یعنی بتونیم، من اینو واقعا نمیدونم، ما بهش میگیم سوردروبیلیlik، یعنی خودش بقاشو بتونه ادامه بده. انرژی های تجدید پذیر یعنی تجدید پذیر. و این نیست که شما مثلا میگم انرژی خورشیدی رو الان بگیری یا ماشین های برقی استفاده بکنی. ماشین برقی استفاده کردن استفاده از انرژی های فسیلی رو کم میکنه، ولی برای درست کردن اون باتری هایی که اینا رو نگه میداریم و در آینده 10 سال بعد این باتری ها رو میخوایم چیکار کنیم، هم نمیدونیم میخوایم چیکار کنیم. میخوایم چیکار کنیم این همه باتری رو؟ اینا همشون برای ما مضر خواهد بود. همین آقای ماشین برقی که درست میکنن هنوز دارن رو لاستیک میچرخوننش، یعنی هنوز دارن روی به قول معروف پلاستیک یا همین تایر استفاده میکنن که برای تولید اون دارن کربن، چیزای فسیلی، آب داریم از بین میبریم. ما تو هر لباسمون نمیدونم چند لیتر آب داره استفاده میشه. ما اینا رو هیچ کدوم حساب نمی کنیم. ما وقتی به این نتیجه باید برسیم که اینا رو بتونیم سیو بکنیم. اگر هوش مصنوعی بخواد ما رو از خودمون مسئولیت برامون ایجاد بکنه، اولین کاری که میکنه این چیزهای اشتباهی رو که داریم به ظاهر درست انجام میدیم و آنالیزش رو درست میکنه و ما رو از اون دور میکنه. وقتی که این کار رو بتونیم بکنیم، وقتی که ما بتونیم کمترین رد پای کربن، میدونید تو چوبه مثلا، چون ما مثلا انرژی برای اون ما استفاده نمی کنیم. خب ما اگر بتونیم چیزای فراورده های چوبو استفاده بکنیم، کمترین ضرر رو داریم به دنیا میزنیم. ولی بعد چوب تولید کرده باشیم. چوب احتیاج به معماری سبز داره. اتفاقا این موضوع در حقیقت بهینه‌سازی مصرف انرژی و طراحی پایدار خودشه که از اون زمینه‌هایی که AI قرار بسیار کمک بکنه، چون میتونه تحلیل داده دقیق تری از انسان بکنه. میزان حتی به عنوان مثال مصرف انرژی ساختمون ها رو میتونه در بهینه ترین حالت ممکن طراحی بکنه. نمیدونم میزان نور ورودی به ساختمون، تعیین دمای ساختمون، فکر کنم خیلی در این زمینه بتونه کمک بکنه. ولی یه سوال حساسی هم ازت دارم. دریافت من ازت به عنوان یه معمار با توجه به توصیفاتی که کردی، این که درخواست مشتری یه چیزه و خب اصلا مفروضم هست، برای من خوش سلیقه است، ولی اون معمار نیست، من معمارم. بله. سعی میکنم حالا به واسطه بازار و اینها واقعی هم بنهم به درخواستای اون، خب میخوام برای اون این کار رو انجام بدم، ولی یه چیزایی رو من صلاح میدونم. دریافت من ازت اینه، شنیده ها هم حاکی از اینه، ضمناً دقیقاً هم همینه. شنیده ها حاکی از اینه که خیلی سفت و سختی سر این موضوع. تا الان محل زیست آدم ها رو براشون طراحی کردی. رستورانی که آدم ها میرن،
بیمارستانی که آدم میره میخواد درمان بشه، خونه‌ای که توش زندگی میکنه، اینا رو طراحی کردی. من فکر نمی کنم خیلی طول بکشه این مسئله. خیلی هم تعارفی سر مسئله مرگ و زندگی ندارم، بنابراین ببخشید اگه تعارفی صحبت نمی کنم. فکر می کنم اونقدری زنده خواهی بود که اون روزی رو ببینی که احتمالاً مکان زندگی خودت رو هم AI تعیین میکنه. من خیلی زود میبینم اینو. تو با همچین موضوعی چجوری کنار میای؟ خیلی جالبه. خیلی برات این خیلی سوال بامزه‌ایه که برات اینو بگم. من اگر الان امکان داشته باشم که همین الان خونه‌ای بخرم و امکان این باشه که بخوام بدم اینو رنوویش بکنن یا اصلا زمینی بخرم بدم یکی برام بسازه که گویین که الان همین داستان هست. خب خونهمون رفته تغییرات شده، کوبیدن دارم میکنم و دارم میدم یکی دیگه بسازه، من دخالت توش نمیکنم. یعنی میدم یه آرشیتکت این کارو بکنه، بشینه منو آنالیز بکنه، خواسته های منو بشنوه. ببین معماری یه چیز خیلی جالبی داره، یعنی فکر کنم همه جنبه های هنری رو داره که شما به راحتی میتونید انتقاد بکنید، به هنر میتونید انتقاد بکنید. ولی نمیتونید بگید که اینو اینجوری بکن، این حقو ندارید. نمیتونید بگید، میتونید بگید که آقای داوینچی یا این مونالیزا رو اینجوری کشیده، نه حالا خندونه، حالا من میتونید. خیلی سابجکتیوه، درست میگی، صور خیال هر شخصی. نمیتونی بگی که به نظر من اگر ماتیکشو قرمزتر کرده قشنگ بود. یه چیز دیگه است، این چیز دیگه است، این دیگه مونالیزا نیست. ببین انتقاد خیلی ساده است و خیلی هم به درد بخوره ها، اشتباه نکنی. یعنی اگر یکی بگه من انتقاد نسبت به انتقادات خودم میبندم، خیلی دوگماتیکه، این اصلا اشتباهه. این ما رو میبره توی جنبه‌های سیاسی تا فاشیسم و تا همینا میبره. انتقاد باید باشه، یعنی چیزی که به اشتباه ما اسمش میذاریم دموکراسی که الان وجود نداره توی جای دنیا. مشکلمون اینه که ما بلد نیستیم همدیگر انتقاد کنیم. مگر انتقاد کنیم، نه که انتقاد بکنیم، بلد انتقاد بکنیم، انتقاد نمیخوایم قبول بکنیم. آرشیتکت رو میتونین بهش انتقاد بکنید، میتونید نپسندید، میتونید اصلا کاری که کرده رو یا یه مقداریش رو نپسندید، چون معماری یه چیزی یه طبقه نیست، فرایند یک عالمه چیز کنار هم که از این اقتصاد، هنر، تکنیک، هزار تا چیز، شهرسازی، همه روانشناسی، رنگ شناسی، ببین همه اینا رو که کنار هم بذاری میشه معماری. شما همه اینا رو میتونی روش انتقاد بکنی. من نمیگم نمیشه، من هم دوست دارم تو اونجا بشینم بگم یکی ترک کنه، من انتقاد کنم. هر چی فانکشنات میره بالا، ارزش هنریت به نظر من میاد پایین. هر چیزی که کاربردش کم میشه، ارزش هنرش میره بالا. که سالان بوده. خب یعنی یه چیزی که مموریال درست میکنی میتونی توش تمام هنرت نشون بدی، ولی وقتی یه کارخونه درست میکنی همش فانکشناله. اگر توش هم زحمت میکشی 4 تا چیز هنری یا زیبایی و یا چیزی هم جا میدی که برای انسان به درد بخوره، باز هم 99% کاره، فانکشناله. ولی یه چیزی مقبره فلان درست میکنه، آقا این به هیچ کاربردی نداره جز هنر خالص. پس آزادی بهت میده. آزادی در هنر یه چیزی که همه هنرمندا احتیاج دارن. اشتباه نکنی ها، آزادی یعنی بی بند و باری نه، بی چارچوب بودن هنر خیلی سخته. میدونی سوالم از چه جنبه‌ای بود؟ اینکه تو معماری، تو 30 سال معماری کردی و اگه 10 سال دیگه 15 سال دیگه 10 سال ماکسیموم معمار خونه‌ای که میخوای توش زندگی کنی اصلا یه ربات باشه، بله درسته، خیلی ترجیح میدم. و اصلا اگه نظری هم بدی به تو بگه تو حالیت نیست، من میدونم و من میخوام این کارو بکنم، واکنش چی؟ خیلی سخته، چون که بالاخره ما هممون تو، مخصوصا ماها که یه ذره تجربیاتمون رو به قول معروف
تو کار خودمون به دست آوردیم ایگومون بالاست. این مشکل چیزیه. من یکی بشینه منو آنالیز بکنه، منو طراحی بکنه، بگه که تو با این خصوصیتی که داری، من تو رو آنالیزت کردم، دیدم تو اینی که تو داری میگی نیستی، تو اینجوری باشی راحت تری، تو اینجوری باشی بهتر زندگی میکنی. خب اولش واقعا سخته. من از بین رفتن حرفه معماری، حرفه نقاش، حرفه که نویسندگی دارم صحبت میکنم، ولی نه ادبیات از بین میره، نه معماری، حتی چیزی که به جای ماها بیاد، چون تجربیات ما و گذشته ها رو با دیتا هایی که الان در زندگیمون هست همه رو میتونه بهتر از من و امثال من با هم مچ بکنه، به احتمال 99% بهزیستی رو به ما خواهد داد. بشر زمانی که خوراکجو بود با الان مقایسش بکنی، یعنی زمانی که گله‌ای زندگی میکرد بشر و دنبال میرفت شکار میکرد برای اینکه غذای وعده بعدیشو بخوره و این حرفا، الان رو ما نگاه میکنیم که ما میریم غذامون رو از سوپرمارکت یا از قصابی یا از میدونی از پروتئینی و اینو تهیه میکنیم، میاریم تو خونه، خیلی شیک، اینا همه گاز هست، فر هست، مایکروویو هست و اینا. به نظر میاد که زندگی بشر امروز راحت تره. تحقیقاتی هم برخلاف این روز راجع به صحبت میکنه، اینکه آرامش روانی انسان امروز خیلی بیشتر از دورای خوراکجویی در خطره. نه تنها امروز، بلکه زمانی که انسان از خوراکجویی شیفت کرد به کشاورزی، به خاطر اینکه صدمه عظیمی میتونست به تغذیه‌اش وارد بشه اگر یه اتفاق ناگوار طبیعی میافتاد، سطح استرسش به شدت رفت بالاتر و عملاً ممکنه به نظر نیاد چون خیلی شیک‌تر زندگی میکنیم، ولی حتما نمیتونیم تایید بکنیم که بهزیستی بیشتری داریم از زمانی که خوراکجو بودیم و این در آینده هم ممکنه رخ بده به واسطه عدم تعامل اجتماعی، چون ربات‌ها همه جای زندگی ما رو خواهند گرفت. بحث عجیبیه بحث جبر و اختیار، این که ما واقعا چقدر اختیار داریم. همین الان هم که داریم با هم صحبت میکنیم و ربات بغل من نشسته، دکمه ریکورد دوربین رو من زدم اون نزده، این که چقدر از منظر فلسفی ما با اختیار خودمون داریم تصمیم گیری میکنیم، چقدرش ما صرفاً علتی برای معلولهای بعدی هستیم و زاییده علت و معلولهای قبلی و ما درش دخیل نبودیم، با تقدیر فرق میکنه ها. راجب علت و معلول صحبت میکنم، راجب فیتالیزم صحبت نمیکنم. همین میزان اختیار هم ممکنه از ما، همین میزان اختیاری که فکر میکنیم داریم هم ممکنه از ما سلب بشه با وجود ربات ها توی زندگیمون. بنابراین آره، از منظری میتونیم فرض بکنیم که به بهزیستی منجر میشه، از این جهت که شاید نیاز نباشه ما دیگه اینقدر کار بکنیم، یعنی ما احتمالاً کمتر کار میکنیم. ولی من تخمین میزنم، نه من، مطالعاتی که داشتم اینه که احتمالاً سلامت روان انسان خیلی به خطر بیشتری دچار خواهد شد در آینده، نه چندان دور. از این میخوام یه پل بزنم به مسئله روان. معماری به آینده کاری ندارم، نمیتونیم، واقعا نمیشه تخمین زد خیلی چیزاشو، ولی تو همین دورانی که کار میکردی معماری چقدر رو سلامت روان آدم ها تأثیر گذاره؟ میشه، یعنی چقدر میشه اشاعه داد سلامت روان و آرامش رو در معماری؟ واقعا این سوال جوابش اینه 100%. نمیتونه نگرانی آینده شما رو از بین ببره، ولی زمان حالتون رو میتونه بهتون فضاهایی ایجاد بکنه که آرامش به شما بده. خب خود اینم نیازمند حدی از پیشبینی از آینده هست که منجر به همون استرابه میشه. بله، ولی آخرش تو نمیتونی هر جا خونه خودت باشه، خونه که اومدی آرامش پیدا میکنی، ولی این دغدغه‌های زندگی تو از بین نمیبره. برای کوتاه مدت به تو آرامش میده. فضا سازی، حالا این فضا میتونه پیزاژ باشه، میتونه لندسکیپ باشه، میتونه
چیزای مموریالی باشه که در روز بهش برخورد میکنی. یه سورئالیسم، یک مثلا مجسمه سورئالیسمی که وسط یه پارک گذاشتن و تو وقتی نگاه میکنی بهش لذت میبری. یک کره آینه است که وقتی نگاه میکنی اون لحظه انقدر لذت میبری که تو رو به وجد میاره و لذت میبری. اونجا بودنش کار معماریه، خودش یک اثر هنری، یک مجسمه سازه یا چیزه، ولی اون فضا رو ساختنش که تو وقتی داری رد میشی اونجا باشی با نورش و با لندسکیپش، این همه اینا معماری. چند تا سوال دارم، بعضیاشو میخوام ازت یک کلمه‌ای جوابمون بدی، ولی برای بعضی‌ها شاید توضیح لازم باشه. منو یک کلمه‌ای باشه. اگه فقط یه سبک معماری لازم باشه انتخاب بکنی برای ساختن شهرها در آینده، چه سبکیه؟ من الان در امروز مینیمالیست. توی طراحی یه ساختمون برات، چون این بحثو مطرح کردی مطرح میکنم، زیبایی برات مهمتره یا کارایی؟ چون به من گفتی هر چقدر که کارایی بیشتر میشه بعد هنری کم میشه. بله خب، ولی من آخرش یک به قول معروف آرتیستم یا هنرمندم، یه معمارم. من اگه قرار باشه که با اوستا محمد یه جور فکر بکنم اشتباس. یعنی ما اگر قرار باشه که کارو بدم به یه دونه فقط فانکشنال باشه، یه کارخونه دار از من خیلی بهتر کارو بلده، ولی من اگر هنر بهتر زندگی کردن اون کارگرا رو، از نورشون، از هواشون، از اینا رو همه رو جزوش نظرم که این اگر اسمشو میذاری زیبایی، اینو نظرم توش، من کارم انجام ندادم. این درست نیست اصلا. یعنی این دوتا رو میتونی تو تعادل نگه داری همیشه؟ تا حالا تونستم بکنم. اگه بخوای از بین تمام معمارهای دنیا یکی رو انتخاب بکنی کدوم انتخاب میکنی؟ 4-5 تا آرشیتکتایی در دنیا هستن که خیلی دلم میخواست زیر دستشون کار بگیرم. اسمشون رو بگو، نام ببر. یعنی مثلا یکیش کوربوزی است، خیلی دلم میخواست که بتونم زیر دست کوربوزی کار کرده باشم. یکیش از اونا کنزو تانگ است، من خیلی دلم میخواست که بشه اون میتونستم چیز بکنم. یکی از آقای سیهونه، خیلی دلم میخواست با سیهون آشنایی داشته باشم. ببین خیلی دلم میخواست، ایشون آرشیتکت نیست ولی من خیلی دلم میخواست با آقای ممیز میتونستم کار بکنم. ببین یعنی بعضی افراد هستن که خیلی دلم میخواست که بتونم ازشون به قول معروف اون اصارشونو یه بوشون به من بخوره که من بتونم چیز کنم. عجیب ترین اثر معماری کدوم میبینی؟ چی میبینی؟ کجاست از نظرت؟ برای آدمی که خیلی دنیا رو نگشته و توی چیز بوده شاید این کار بسیار سخت باشه. الان یه ذره اجازه بده فکر کنم. یکی از عجیب تریناش برای من این جدیدن دیدم، عکساشو البته دیدم، کلیسای ساگرادا فامیلیا توی بارسلوناست. فکر کنم معمارش آقای گاودی باشه. غیر قابل تصوره. یعنی این همه دیتیل، این همه فکر، این همه سال. کدوم شهر در جهان بیشترین الهامو برات داره؟ خیلی سوالای سختی میکنی. شاید وین. فرض کن جنگ اتمی شده. بله. و سلسله وار همه چیز نابود شده. اگه این قدرت رو داشتی فقط یک ساختمون رو سالم نگه داری، یک بنا رو، کجا بود؟ خیلی جالبه. خب من حدود 40 سال اینجا استانبول زندگی میکنم و یکی از بناهایی که شما نپرسیدی از من کدوم بنا رو دوست داری. این همونه دیگه. حالا خیلی همه رو خراب کردی. اگه میخوای نگهش داری باید خیلی دوستش داشته باشی. ولی مثلا من از کارهایی که هم از لحاظ اعتقادی، هم از لحاظ معماری، هم از لحاظ به قول شما به چیز مموریال بودنش و به خاطر قدمتش، همه چیش خیلی تو این 40 سال من چون یه چند سال کار توریستم کردم و خیلی گشتم، آیا سوفیا رو خیلی دوست دارم. آیا سوفیا رو دوستش دارم. یعنی هر ساختمونی که به دفعات
دفعات میگم خیلی زیاد تور بردم و هر دفعه خودم اندازه ملت لذت بردم. الانم برم باز. انتخابت پس کلیسایی که مسجد شد؟ نه اصلا مسئله قسمت دینیش نیست. نمیدونم. آره. میگم ولی انتخابت ساختمونیه که در ابتدا کلیسا بود و بعد مسجد شد. ولی بعد موزه شد. یعنی اگر حساب بکنی من ولی الان توش نماز میخونم. آره حالا شما بذار کامل بریم جلو. باشه حالا شما میخوای بکشی چون دارم بکشی. نه من نمیشم اردوغان کشیده. اگه بخوای یه پیام به نسل بعد معمارها منتقل بکنی که دلت براشون خونه چون فکر میکنی احتمالاً AI جاشون رو میگیره، برید یه حرفه خوب بر خودتون برید. حداقل یه حرفه پیدا کنین که یا اگر میخواین آرشیتکت بشین، معمار بشین، برین توی جامعه‌ای که بشین به هنر ارزش قائل میشن. یه بار 30 سال برگردیم عقب. برگرد. لحظه‌ای که انتخاب کردی معماری بخونی، بازم همین تصمیم رو میگیری؟ با این عقل؟ آره دیگه. من اصلا درس نمیخوندم. ولی شاید میرفتم پزشکی میخوندم. میرفتی پزشکی میخوندم. حرف بابام گوش میگم. ولی اگه برگردیم 20 سال قبل که معماری خوندی و اومدی جلو، اگه میخواستی یه نصیحتی تو 20 سال قبل به خودت با دانش امروزت بکنی چه میگی؟ بله حتما میرفتم 2 تا رشته دیگر رو میخوندم. یکیش اقتصاد یا مثلا مدیریت، حتما مدیریت میخوندم، و یکی هم فلسفه. یکی این که میتونستم اولا من باید همه فلسفه بخونن. به نظر من هر کی میخواد هنر بدونه، حالا مخصوصا معماری، حتما باید فلسفه بخونه. چرا هنر؟ هر کی میخواد زندگی بدونه به نظر باید فلسفه بخونه. دوما این که ما معماری خیلی طبقات مختلف داره، یعنی زیر بناش روی خیلی چیزا هست و با خیلی افراد مختلف باید کار بکنه که بتونه یه چیزی رو اجرا بکنه، یه چیزی رو تولید بکنه، یه چیزی رو خلق بکنه. تنهایی نیست، کار یه چیزی نیست که فقط تنهایی بشه کار کرد. و اصل داستان اینه که باید اینو بتونه بفروشه. پس احتیاج به بازاریابی داره و یکی از مهمترین چیزایی که به نظر من همه باید داشته باشن اونم که بتونن پول نگه دارن یا پول بکنن. پس این هم شاید مدیریت، که برای مدیریت، فلسفه و بازاریابی، این ستارم باید حتما جزء معماری باشه. اگر نیست که ما نبود، من برمیگشتم عقب. اون وقت که انرژی داشتم میرفتم اینا رو و زبان. اگه قرار بود یه ساختمون بسازی که به نوعی تمام داستان زندگی تو روایت کنه، ساختمونه چه شکلی بود؟ شکلشو نمیتونم بدتر تصویر کنم، ولی مطمئنم که این یه چیز فانکشنال نخواهد بود. من سوالات متعددی پرسیدم و سپاسگزارم که به همش با حوصله پاسخ دادی. اگر موضوعی هست که میخوای مطرح کنی و من نپرسیدم یا به ذهنم نرسید، سر و پا گوشم. متشکرم از شما که این فرصت به من دادی و نشستیم با هم صحبت کردیم. گویین که ما دفعات با هم نشستیم صحبت کردیم، ولی امروز جلوی دوربین و از این حرفا نشستیم صحبت کردیم. آرش جان خیلی ممنون و متشکر. فکر کنم دیگه خیلی هم صحبت کردیم و خیلی هم پرچونگی کردم و امیدوارم که از نظر شما هم مفید واقع باشه. نظر مخاطب مهمه که براش مفید بوده باشه. ممنون که من وقت دادی، اینقدر مفصل با هم زیاد گفتگو کردیم. ولی به هر حال امتیازی هم برای فیوز هست که از متخصصین توی برنامه استفاده بکنم. من سوالای متعدد و شاید حتی بی ربطی یه وقتا بپرسم، چون برای من از منظر فلسفی همه چیز خیلی پر اهمیته. برای همین احتمالاً مهمونامو اذیت هم میکنم یه وقتایی با سوالام، ولی فکر میکنم که در نتیجه مخاطب بتونه ازش برداشت مفیدی داشته باشه. سپاسگزارم از محبتت که پذیرفتی دعوت منو فیوز و امیدوارم این برنامه برای شما هم مفید بوده باشه. هفته آینده پنجشنبه ساعت 8 شب فیوز 12 رو هم از دست ندید. میبینمتون.